از ناصرالدین شاه قاجار چی میدونیم؟ چه تصویری ازش داریم؟ یک شاه اهل صفای خوش سیبیلی که همش توی عشرت آباد و کباب و قلیون و حرمسرا و همش بریم خارج هرچی با حال بیاریم و بازی کنیم و یه خورده سر ذوق هنری و اینا تصویری که ازش داریم. یا حالا یه خورده دیگه اگه تاریخ خونده باشیم شاید بگیم مثلا امیرکبیر رو کشته، کس شاهی که امیرکبیر صدر اعظمش بود، صدر اعظم خوبی بود، این کشتش. یا اینکه بگیم شاهی که همش پول مملکت رو برمی داشت و میرفت خارج. و اینا حرفای غلطی نیستش، ولی میخوایم تو این ویدیو یه مقدار نزدیکتر بشیم بهش، ببینیم اینا چقدر درستن، چقدر دیدمون ازش کامله و چه چیزهای مهم و جالب دیگری هست درباره دوره ناصری که خوبه که بدونیم. به خاطر اینکه ما حواسمون باید باشه تاریخ رو مثل خیلی چیزهای دیگه ایدئولوژیک خوندیم. ما تاریخ رسمی که یاد گرفتیم بخش زیادیش، مخصوصا تاریخ زمانی که به ما نزدیک‌تره یه خورده، بخش زیادیش با هدفی تعریف شده برای ما و اصلا نوشته شده که روایت تاریخ نیست، چیزهای دیگه پشتش بوده. واسه همین یه کار خیلی مهمی که باید اولش بکنیم وقتی می‌خوایم تاریخ بخونیم، اون چیزایی رو که بلدیم نابلد بشیم. یه خورده باورایی رو که تو ذهنمون سفت نشستن یه خورده حداقل شلشون کنیم، خودمون رو آماده کنیم که تاریخ رو یه طوری بخونیم، یه طوری باهاش آشنا بشیم که از دعواهای سیاسی امروز خارجه. فکر نکنیم مثلا این هنوز یک نیروی مؤثر سیاسیه و ما باید پوزیشنمون رو نسبت به اون تعیین کنیم وقتی داریم داستان تاریخ رو تعریف میکنیم یا میخونیم. نظر من درباره تصمیم‌ها و کارهای ناصرالدین شاه در طول ساختن این ویدیو چند بار عوض شد. هی از این ور رفتم اون ور، مثل سیاست‌های خود ناصرالدین شاه که حالا میبینیم. و شک ندارم که برای شما هم حتما این ویدیو چیزهای جدیدی خواهد داشت درباره سلطان صاحب قران ناصرالدین شاه قاجار. در 500 سال گذشته ما 2 پادشاه داشتیم در ایران که خیلی طولانی حکومت کردن. یکی شاه طهماسپ صفویه که دقیقاً 500 سال پیش حکومتش شروع شده، دیگه مال خیلی وقتی، بین شاه اسماعیل و شاه عباس بود. یکی دیگه هم هست که به ما نزدیکتره، هم خیلی مهمه به خاطر شخصیت خودش که تو این ویدیو نمیرسیم اونقدی توی شخصیتش بریم، یه خورده میگیم ولی نه خیلی زیاد، و به خاطر اینکه دنیا در زمانش خیلی تغییر کرد، منطقه تغییر کرد، ایران تغییر کرد، اینا هم باعث میشه که مهم بشه. و واقعا ناصرالدین شاه اونقدری که فکر میکنیم از ما دور نیست. نمیدونم چرا ولی ما خیلی دور میبینیمش. ناصرالدین شاه قاجار فکر میکنیم مال خیلی زمان گذشته است، ولی به این فکر کنین که وقتی آیت الله خمینی به دنیا آمد، خمینی خیلی از ما دور نیست دیگه، وقتی آیت الله خمینی به دنیا آمد ناصرالدین شاه 4 سال بود که مرده بود. ناصرالدین شاه وقتی مرد، رضا شاه، فروغی، داور، کسروی، تیمورتاش، حسین علا، مصدق، اینا شخصیت‌های برجسته ایران اول قرن 20 همه زنده بودن، همه اینا بچه بودن که ناصرالدین شاه ترور شد. اینا متولدین عصر ناصری هن. عصر ناصری هم بهش میگیم، معروف به این عنوان. برای بقیه شاه‌ها ما از این چیزا نداریم، از این عنوان‌ها استفاده نمی‌کنیم برای دورانشون. این یک نشانه ای از اهمیتش در کنار طولانی بودنش. از همین نشونه‌ها یه چیزایی میشه فهمید. این که میگیم عصر ناصری، از لقب‌های ناصرالدین شاه یه چیزایی میشه فهمید، یه چیزایی درباره خودش، یه چیزایی درباره جامعه‌ای که داره بهش و توش حکومت میکنه. لقبش قبله عالمه، لقبش سلطان صاحب قرانه، لقبش ذل الله. اینا القابی ان که هم روح زمانه رو بهمون میگن، همین که روحیات خود شاه رو میگن. ذل الله یعنی سایه خداست، سایه خداست روی زمین. همونطوری که از سده‌های میانه به خیلی از پادشاهان و سلاطین ایران میگفتن ذل الله. اصلا برو عقب‌تر از تاریخ ایران باستان که در شاهنامه هست، فر ایزدی که دربارش صحبت میکنن، ادامه همون ذل الله بودن دیگه. شاه ایران یه حالی داره، کسی که بر ایران حکومت میکنه یه حالی داره که آره خدا، یا اصلا خدا منو گذاشته اینجا، یا به هر حال من وصلم و بخشی به اعتبار اونی که دارم حکومت میکنم. در تاریخ ما از گذشته بسیار دور این بوده. تو القاب ناصرالدین شاه هم هست که ذل الله. تو القابش این هست که حالا خیلی هم معروف نیست ولی هست خاقان ابن خاقان، که نشون بده که مثل اجداد قاجارش فقط شاهنشاه ایران نیست، فقط مستظهر به ستون پادشاهی ایران باستان نیست، اون هست ولی خان همه ایلاتی های دیگه هم هست.
خاقان هم هست، خاقان همه خاقاناست. صاحب قران میگن لقبشو، هم به خاطر اینکه طولانی سلطنت کرده، 30 سالو مثلا رد کرده. دیگرانی هم بودن صاحب قران میگفتن، ولی خب ناصرالدین شاه معروف تره به این. یا حالا شاید هم صاحب قران میگن به خاطر اینکه همه باید بدونن در لحظه تولد ایشون ستارگان و صور فلکی و اینا در قران سعد بودن، یعنی پرچمش در آسمونا خلاصه بالاست، که اگر این باشه لقب برازنده‌ای هم هست برای شاهی که از مهمترین مذاکرات سیاسی زمانشون تا زندگی عشقی خودشون اینا رو با کمک منجم باشی دربار و با وضعیت صور فلکی و اینا تنظیم میکنه. همینطوری میفهمیم اون دربار چه درباریه، هم اون دیوان چه دیوانیه که این مسائل توش جریان داره، همون جامعه چه سلیقه و روحیه‌ای داره، چه ارزش‌های اجتماعی داره، چه جهانبینی‌هایی توش قوی هستن. اینا دونه دونه بهمون حرف میزنن از عصر ناصری تا لقبا. و مهمم از اینا به این معنی نیست که ناصرالدین شاه خودش خیلی خرافاتی بود برخلاف اون چیزی که در دورانش بود یا برخلاف مثلا پدرش. ناصرالدین شاه جانشین محمد شاهی شد، پدرش محمد شاه بود که مدت‌ها بود حالا خودش با جسمی بیمار و روانی پریشان بر تخت پادشاهی نشسته بود. کشور رو عملاً داده بود به یک صدر اعظم درویش صفتی به نام حاجی میرزا آقاسی که خود شاه مریدش بود، مرید صدر اعظمش بود و اصلا کشور داشت با همون رمل و اسطرلاب و علوم خفیه و آیین درویشی حاجی میرزا آقاسی تا یه حدی اداره میشد. ناصرالدین شاه بعد از چنین شاهی آمد، بعد از چنین محمد شاهی آمد و شد 4مین پادشاه از سلسله قاجار و تقریبا همه نیمه دوم قرن 19 رو بر ایران حکومت کرد. نیمه دوم قرن 19 یعنی از 1848 به قدرت میرسه تا 1890 خورده‌ای، ولی نیمه دوم قرن 19 این نیمه طولانی دوره ناصریه در ایران و در تاریخ ایران دوره مهمیه، در تاریخ جهان هم دوره مهمیه. کلا نیمه دوم قرن 19 دوره پادشاه‌های طولانیه، کسانی که طولانی بر تخت نشستن. هم ناصرالدین شاه اینطوریه، هم ملکه ویکتوریا اینطوریه، هم امپراتور فرانس جوزف هابسبورگ اتریش اینطوریه، هم میجی ژاپن اینطوریه، هم قیصر آلمان اینطوریه. ناصرالدین شاه هم اینطوریه. دوران طولانی در اروپا بود که توش جنگ بزرگی هم نبود. ناپلئون آمده بود و رفته بود، کنفرانس وین برگزار شده بود. در فاصله بین اون جنگ بزرگ، جنگ‌های ناپلئونی و جنگ جهانی اول در اروپا صلح طولانی داشتیم. نه به این معنی که حالا همه با هم در صلح بودن، به این معنی که قدرت‌های بزرگ در خاک خودشون مستقیم با هم نجنگیدن. جنگ سرد قرن 19 بود بین دو قدرت بزرگ قرن 19، بریتانیا و روسیه، ولی جنگ مستقیم قدرت‌ها اونطوری که در جنگ‌های ناپلئونی بود اول قرن 19 یا در جنگ‌های جهانی بود در قرن 20 اونطوری توی اون 100 سال نداشتیم. ولی جنگ سرد بود و یه جایی که این جنگ سرد خیلی جدی بود و دیگه خیلی واضح بود در همین ایران بود و افغانستان و آسیای میانه و اینا از زمینهای اصلی این جنگ سرد بود. بهش میگفتن بازی بزرگ، The Great Game. و ناصرالدین شاه پادشاه ایرانیه که تا گلو گیر کرده در این جنگ سرد قرن 19 بین بریتانیا و روسیه. سال تخت نشینیش 1848 که الان میدونیم که از مهمترین سالهاست در تاریخ اروپا. تقریباً در سرتاسر قاره اروپا انقلاب میشه. چند دهه بعد از انقلاب فرانسه تب ملیگرایی و آزادی خواهی و برابری خواهی و اینا این بار نه فقط در فرانسه بلکه بسیاری از شهرهای بزرگ اروپا از شرق تا غرب اروپا بالا میگیره. از مهمترین سالهای تاریخ که خیلی هیچی دربارش نمیدونن، ولی بیننده های یوتیوب بی پلاس میدونن به خاطر اینکه ما یه ویدیو دربارش ساختیم. اروپا رو عوض کرد، جامعه هاش در واقع عوض شده بودن. اون سیستمی که قرنها بود داشت در قاره اروپا کار میکرد رو جامعه ها دیگه ازش راضی نیستن، میخوان که عوضش بکنن، هر کسی به نوعی و هر کسی به شکلی. یه سریا با تمایلات ملی، یک سریها با ایده هایی که بعداً بهشون گفتیم ایده های سوسیالیستی، کمونیستی، اینا همه اومدن و عوض کردن اروپا رو، عوض کردن با ایده های لیبرالی، با ایده های آزادی خواهانه. هیچ کدومشون هم اون موقع موفق نشدن. هیچ کدوم این انقلابا به پیروزی نرسیدن به اون معنا، ولی خب نشون میدادن که زیر پوست قاره چه خبره، نشون میدادن که دنیا عوض شده و اون سیستم های قرنهای قبل یا باید زیر و رو تغییر کنن، یعنی برن یه سیستم جدید بیاد، یا اینکه باید عوض بشن یه طوری که این خواسته های دنیای جدید رو شروع کنن حداقل به جواب دادن.
که این اتفاقی که افتاد در دهه‌های بعد هر جا به یک شکلی میتونیم ببینیم که این اتفاق چطوری افتاد. اون سیستمی که وجود داشت کم کم خیلی شکل عوض کرد. یه چیزی که مشترک توی همه اینها نو شدنه، مدرنیزیشن، تجدد بهش میگیم فکر کنم، مدرنیزاسیون، تحول‌های همراه با تغییرات اجتماعی و سیاسی و فرهنگی و پیشرفت‌های فنی و البته رشد اقتصادی. توی یک کشورهای این اتفاق ارگانیک افتاد، یعنی شرایطی دست به دست هم داد این اتفاقا افتاد. حالا ده ها تحلیل هم هست که چرا اون موقع و چرا اونجا و اینا، به اینا ما جای دیگه پرداختیم. ولی این موج اوله که یک جاهای انقلاب صنعتی مثلا اتفاق میفته در بریتانیا، در اروپای غربی اینا. یه جاهای دیگری خود به خود نمیشه، ارگانیک نمیشه، تصمیم میگیرن که این کار رو بکنن. جامعه یا یه گروه‌های قدرتمندی از جامعه و در نهایت شخص زمامدار، شخص حاکم، چون همه کشورهایی که داریم ازشون حرف میزنیم حکومت پادشاهی دارن. شخص اول مملکت باید یه بخش زیادی از قدرت دست اونه. بعضی از کشورها اون نفرای اول یا این قدرتمندای جامعه موفقیت کشورهای گروه اول رو دیدن، تصمیم گرفتن که اینا هم مثل اونا همون کاره رو بکنن، برن همون توسعه‌ای رو پیدا بکنن که بقیه پیدا کرده، اروپای غربی پیدا کرده. مثل روسیه توش رشد صنعتی و تجدد و مدرنیزیشن در روسیه ارگانیک به وجود نیامد، تصمیم گرفتن که این کار رو بکنن، دنبالش برن. داستانش رو تعریف کردیم. مثل میجی ژاپن، دوران میجی ژاپن، تصمیم گرفتن این کارو بکنن، دنبالش رفتن. در ایران هم اولین پادشاهی که میشه دید که اصلا همچین دید و خواسته ای داره، نیازش رو متوجه شده، ناصرالدین شاه. فارغ از اینکه چقدر جدی بود در این راه، چقدر ارادش قوی بود، چقدر این خواستش رو پیوسته داشت، چقدر دنبالش رفت، چقدر موفق بود، همه اینا به کنار، اصلا اولین پادشاهیه که فهمید مدرن شدن خوبه شخصا، و اولین پادشاهی که خوشش آمده بود، دوست داشت حداقل یک سری از تولیدات این دنیای مدرن رو ازشون خوشش آمده بود و میخواست یه جوری اینجا هم همون کار رو بکنه. چقدر درست دیده بود یه سواله، چقدر فهمیده بود اصلا اینا از کجا میاد یه سواله. اینا حرفای دیگریه. ضمن اینکه حالا اینطوری که جلوتر میگم، شاید از یه جاهایی هم عمدن تصمیم گرفت که این درسته که خیلی چیزای خوبی داره ولی یه ریسکایی هم داره و من ترجیح میدم که دیگه خیلی جلوتر نرم، میترسم از عاقبتش. اینم خیلی حرف بیراهی نیست، ولی اولین پادشاهی که اصلا در زمانش این اتفاق میفته. از نظر سیاسی پس داریم درباره کشوری و دوره‌ای صحبت میکنیم که توی جنگ سرد و همسایه دو قدرت درگیر جنگ سرد، همسایه است ایران با اینها، با روسیه تزاری و با امپراتوری بریتانیا ایران همسایه است. بعد حالا در درجاتی کمتر با عثمانی هم، بالاخره عثمانی هم امپراتوری که حالا اوج قدرتش نیست ولی بالاخره امپراتوری قدرتمندیه، و با اینها ایران در یک کشتی سیاسی و اقتصادی و تجاریه. منازعاتی داره مخصوصا با بریتانیا و روسیه که هیچ براش آماده نیست ایران. اصلا نمیفهمه، دولت مرد ایرانی اون دوران اصلا نمیدونه که چه باید بکنه، کارش چیه، چطوری باید این کارا رو بکنه. داره مواجه میشه با دولتایی که نه تنها میدونن چیکار میخوان بکنن و اون کار خیلی متفاوته با کاری که دولت ایران از وظیفه خودش تصور میکنه، بلکه دیگه حالا یاد گرفتن و یه راههایی هم براش دارن و سعی و خطا میکنن. ایران ولی حکومتش تو این فازه که ما حکومتیم دیگه، ما اون ایلی هستیم که اینجا رو همه رو شکست دادیم، اینجا رو به دست آوردیم، پس هر چی توش هست مال ماست. هر مقداریش رو خواستیم خودمون دستمون میگیریم استفاده میکنیم، هر مقداریش رو هم صلاح دونستیم میدیم به کسی که بهمون وفاداره، والا همش مال پادشاهه، همه رعیت نونخور پادشاهن، صاحب همه کشور شاهه، چون معلومه، چون رئیس ایله و چون ایلش برنده جنگ‌های قبلی شده و ذهنیت هنوز اینه در ایران، در حالی که خب سیستم در اروپا عوض شده. اصلا حکومت، حتی حکومت پادشاهی، وظایف دیگری پیدا کرده، از جمله اینکه مدافع منافع مردم باشه. این خیلی تفاوت داره با وظیفه‌ای که دولت ایران بر خودش میبینه. دولت انگلیس با دولت ایران مذاکره میکنه یا فشار میاره یا اصلا شما بگو دسیسه میکنه، هر چی اسمشو میخوای بذاری بذار، ولی همه این کارا رو برای چی میکنه؟ برای منافع تاجر انگلیسی، برای منافع شرکت‌های انگلیسی، برای اینکه اونا بتونن بهتر بیزنس کنن، بیشتر سود کنن، همه چی. انگیزش از نظر ما خوبه یا تمیزه یا زمینیه یا آسمانیه یا هر چی، کاری نداریم. برای اون هدف مذاکره میکنه و فشار میاره و توطئه میکنه و میخواد تأثیر بذاره رو تصمیم‌های سیاسی درباره ایران، برای سود تاجر و شرکت‌های انگلیسی. دولت ایران اصلا خودشو در بند منافع تاجر ایرانی نمیبینه. اصلا کنسولگری ایران در خارج
خارج دنبال این نیست که ببینه چطوری میتونه مثلا تاجرای ایرانی بهتر تجارت کنن، نه، دنبال اینه که ببینه چطوری میتونه از این ایرانیایی که رفتن کشورهای دیگه یه پولی در بیاره. ایرانی‌ها رفتن کشورهای دیگه کار کنن، بیشتر رفتن حالا کارهای کارگری و اینها بکنن، اینطوری که دیدیم توی سفرنامه ابراهیم بیک، رفتن دارن کشورهای مختلف کار میکنن، یه پولی در میارن، چون اینجا کار نیست، پول نیست، وضعیت خرابه. و کنسولگری ایران در کشورهای منطقه کارش، وظیفه‌ای که برای خودش تعریف کرده اینه که چطوری از اینا یه چیزی بکنه، از این آدما مثلا یه پولی بگیره بهشون تذکره بفروشه، یا از این آدما یه پولی بگیره واسه هر کاری. اونطوری بهش نگاه میکنه. نگاه دولت ایران، حکومت ایران به سیاست خارجی نیست که راه تجارت رو باز کنه. مأموریت وزارت خارجه یا دولت یا اصلا کل حکومت، مأموریتی که واسه خودش تعریف کرده کلاً بهتر کردن وضع زندگی مردم نیست. اینکه نمیتونه این کارو بکنه، اینکه وضع زندگی مردم بهتر نمیکنه، فقط به خاطر این نیست که بی ارزه است یا نمیدونه یا امکاناتشو نداره یا خائنه. همه اینا ممکنه باشه، ولی بزرگتر از اینا و اصلا قبل از همه اینا اینه که اساساً کارش رو این نمیبینه. اصلا همچین چیزی تعریف نکرده برای خودش. بعد حالا این جامعه با حکومتی که یه همچین ذهنیتی داره مواجه میشه با تاجرای اروپایی، با شرکت‌های اروپایی. دیگه حالا یه تاجر هم نیست، چند تا تاجر جمع شدن، یک شرکتی درست کردن، منافعشون رو مشترک کردن و یه دولت قوی با ارتش قوی و همه تشکیلات قوی پشت ایناست، حافظ منافع ایناست، برای اینا مذاکره میکنه. روسیه‌ای که میخواد مثلا بیاد عواید گمرکی ابریشم رو طوری ببنده که تاجر روسی سود کنه، تاجر گیلانی سود نکنه، طبعا چیزی که روسیه میخواد، در حالی که خب داره ابریشم داره توی گیلان هم تولید میشه، در روسیه هم تولید میشه. چطوری میشه تولید کننده رو تبدیل کرد به مصرف کننده؟ کاری کرد که نیرزه تولیدش با بالا پایین کردن تعرفه ها و عوارض و اینا. کی میتونه این کارو بکنه؟ اونی که قدرت داره و میدونه دنبال چی اومده. روسیه میتونه این کارو با ایران بکنه. توی ایران پارچه تولید میشه، ولی انگلیس الان انقلاب صنعتی شده، تولیداتش خیلی بیشتر شده و پروداکتیویتی رفته بالا و اینا. میخواد محصولات نساجی کارخونه‌های منچستر رو نه تنها در جاهای دیگه دنیا بلکه در خود ایران هم بتونه بیاره و بفروشه. نمیخواد پارچه تولیدی سنتی ایران در ایران فروخته بشه. چطوری میتونه این کارو بکنه وقتی توی ایران داره خودش این چیز تولید میشه؟ با بالا پایین کردن عوارض، با برداشتن مثلا عوارض واردات، با دست بردن یا تأثیر گذاشتن روی تعرفه های واردات و صادرات مواد و اینا. و دولت ایران اصلا تو باغ نیست که چه کار باید بکنه. همینم هست که مخصوصا در برابر اون دوتا امپراتوری بزرگ اروپایی وضع ایران یه طوریه که مردم احساس تحقیر میکنن. مردم ممکنه که تصویر کلی رو نداشته باشن، جامعه اون موقع بی سواد هم هست و نمیدونه و اینا، ولی میفهمن که چه تأثیری توی زندگی روزمرهشون میذاره، اینو میبینن و احساس تحقیر میکنن. و ما میگیم قرن 19 چین قرن تحقیره و درست هم هست، ولی یه خورده قرن 19 ایران هم باید بهش اینطوری نگاه بکنیم، چون این احساس تحقیر خیلی جاها میزنه بیرون، خودشون نشون میده کم کم. اول جامعه هیچ راهی برای نشون دادن این واکنش نداره، ولی یه جاهایی که یه راههای پیدا میشه سری میتونیم اینو ردیابی کنیم، برگردیم ببینیم اینم ممکن از اون احساس تحقیر آمده باشه. توی پادکست ماجرای مشروطه امیر خادم میگفتش که وقتی جنبش بابیه درست شد و استقبال خیلی زیادی شد ازش، توی مدت خیلی کوتاهی گروه خیلی بزرگی از مخصوصا نخبه ها و باسوادترهای مردم جذب بابیه شدن. یه ریشه این استقبال همین تحقیری بود که دیده بودن و احساس کردن که یه چیزی درست نیست، سیستم نمیتونه، این نباید اینطوری باشه، یه چیزی غلطه. و اگه یه کسی بیاد بگه که این که غلطه، حالا مثلا این راه جایگزینه، اینجا یه روزنه‌ای وجود داره برای اینکه یه طور دیگری فکر کرد و عمل کرد و اینا، طبیعتاً یک مقداری اقبال و استقبال میگیره. و جنبش بابیه یکی از اولین چیزاییه که عرضه میشه به جامعه ایران در قرن 19 که یه چیز متفاوت داره نشون میده. یکی از حرکت‌های مهم قرن 19 ایرانه، پایش دینی و مذهبی. ما هم نگاهمون همش به اینه که یک دین جدیدی بود، غلط هم نیست، ولی تو این پادکست ماجرای مشروطه کامل توضیح میده اون اقبالی که بهش میشه نشون میده که این بیشتر از یک حرکت فقط دینیه، چون اصلا اون مسئله دینیشو همه نمیفهمن، ولی جامعه داره واکنش نشون میده به مشکلی که داره. وقتی جذب بابیه میشه داره نشون میده به مشکلی که احساس کرده، یک واکنشی به اون نشون میده. و اون اوایل قرن به جز دین اصلا جای دیگری رو بلد نیست که توش بخواد دنبالی راه حلی بگرده. راه حلی که حالا پیدا شده و عرضه شده بهش جنبش بابی است. اولش دینیه،
بعد یه بخشش حداقل سیاسی میشه و اصلا میره تو جنبش مسلحانه سیاسی. داریم درباره قرن 19 ایران صحبت میکنیم، میخوایم درباره ناصرالدین شاه صحبت کنیم، ولی هی میریم و میایم دیگه. کلا تصویرمون رو میخوایم از قرن 19 درست کنیم. درباره خود ناصرالدین شاه میخوایم صحبت کنیم، درباره سیستم حکومتیش میخوایم صحبت کنیم، چون دوباره ما وقتی میگیم دولت یه تصوری داریم. ما داریم درباره زمانی صحبت میکنیم که دولتی به معنای مدرن نداره ایران، قانونی وجود نداره، سیستم قضایی، سیستم مالی اینا نیست. ما مثلا انتظار اون از دولت اینه که خب یک نهادیه که مالیات جمع میکنه از مردم، در سرتاسر پادشاهی مالیات میگیره و بعد حکومتی رو اداره میکنه. این یه سیستمی میخواد دیگه، این یک استخوان بندی لازم داره. دولت ایران همچین چیزی نداره. اون موقع سیستم ایران اون موقع سیستم تویولداریه، یه سیستمیه که چند قرن داره در ایران اجرا میشه و به جای اینکه ولایات رو اداره بکنه از مرکز و مثلا مالیات بگیره ازشون، یعنی 1000 تومان مثلا از فارس بگو مالیات بگیره اداره بکنه، میگه نه، من که نمیتونم مأمور مالیات جمع کن بفرستم، نمیتونم نظارت کنم، نه سیستم مالی دارم که اینا رو ببینم چقدر پول گرفتم چقدر این کارا نمیتونم بکنم. به جای 1000 تومان من حاضرم 500 تومان بگیرم، حاضرم 700 تومان بگیرم، ولی دردسر جمع کردن و اداره کردن و این کارا رو نکشم. یه نفری بیاد بگه آقا من به تو ماهی 500 تومان واسه فارس میدم، این ولایت رو برمی‌دارم، من قبول میکنم اینو. خیلی ساده سیستم تویولداری اینه. من به مبلغ کمتری این ایالت این ولایت رو میدم دست یه نفر، اون بره هر طور تونست در بیاره. حالا 500 تومان در آورد، 1000 تومان در آورد، 10000 تومان در آورد، مالکیتشو بهش نمیدم ولی یه جور اجاره بلند مدت بهش میدم. اون مال خودش با مردم هر طوری تا کرد این 500 تومان 700 تومان منو بده. این سیستمی که در ایران قرن هاست که هست. بعد مخصوصا بعد از اسلام بیشتر حکومت‌ها دست اقوام کوچنشینی بوده که کشاورزی نه کارشون بوده، نه بلد بودن، نه خیلی علاقه بهش داشتن. اینطوری اداره می‌کردن، یه پولی میگرفتن و خوب بودن، راحت بودن. دولت میامد چون مملکت مال شاه دیگه، مملکت مال شاهه. چرا مال شاهه؟ چون سایه خداست. چرا؟ چون مال باباش بوده. چرا باباش سایه خداست؟ چون پدر بزرگش سایه خدا بوده، یا چون پدر بزرگش خوب شمشیر زده، زورش رسیده، حکومت رو گرفته، دیگه کل کشور شده مال اینا. شاه اون بالا یه پولی میخواد جمع بکنه از تویولداری و جمع میکنه، میگیره اینا رو میگیره. حالا دیگه اون تویولدار با رعیت هر طوری که میخواد رفتار میکنه و میچزونتش و اینا که سودش زیاد بشه. رعیت هم کشاورزی میکنه با همون روشی که پدرش و پدر بزرگش و پدر بزرگش کشاورزی میکردن. اقتصاد ایران همش تقریبا کشاورزیه، یعنی بخش خیلی خیلی بزرگش کشاورزیه با بهره‌وری خیلی پایین، با روش‌های خیلی قدیمی. یک اقتصاد روستایی راکده که چند قرنی توش اتفاق خاصی نیفتاده. سیستم همونه، زندگی همونه که بود. حالا صفویه رفته، نادر شاه آمده، نادر رفته، کریم خان آمده، کریم خان رفته، قاجار آمده. بین اینا هم همش جنگای داخلی و بکش و اینا. ولی تغییراتی که در دنیا اتفاق افتاده اینجا اتفاق نیفتاد، کلا دور بوده ازش، چون یه خورده از نقشه دنیا هم حذف شده بود، مخصوصا از دیگه از بعد از شروع عصر اکتشاف در اروپا و سقوط استانبول به دست عثمانی‌ها رفتن استانبول رو گرفتن. دیگه تجارت و اینا هم از اینجا نمیشد و اونا هم راه دریا رو پیدا کرده بودن و دیگه اینجا اتفاق خاصی نمیافتاد. حتی خیلی در تماس نبودن که بفهمن چه تغییراتی داره در اروپا میشه. و این ما رو میرسونه به نقطه خیلی مهمی که توی این ویدیو بسیار بهش برمیگردیم. اینکه عصر ناصری دوران تناقضات دائمی و دوران کارهای ناتمامه. دوران پادشاهی ناصرالدین شاه که نگاه میکنیم قشنگ ترن هواییه، هی میره بالا هی میاد پایین، هی میره بالا هی میاد پایین. با یکی از خوشنامترین صدر اعظم‌های تاریخ معاصر ایران شروع میکنه و آخرش وقتی ترورش میکنن یکی از بدنامترین رجال اون دوره صدر اعظمش. اولین پادشاه تاریخ ایرانی که میره اروپا، میره دوربین عکاسی میاره، میره تلگراف میاره که تکنولوژی روزه. شاه شخصا نقش داره در این که اینها بیان ایران. اولین پادشاه دوره مدرن ایرانی که زبان اروپایی بلده، که اصلا میل واضح داره به اینکه ایران راه مدرن شدن رو بره. از اون طرف همه زندگی شخصی و دولتیش دنبال استخاره است که همچین کنم یا همچون کنم، همش دنبال قران میمون و طالع سعد و ایناست. جمعی از ازداد که البته شاید از یه نظر واقعا فرقی با بقیه نکنه، ما هم همینطوری هستیم، ما هم پر از تناقضیم، ما هم جمع ازدادیم، ولی تناقض‌های ما
نهایتش خودمون رو اذیت کنه، خیلی اگه بی ملاحظه باشیم اطرافیانمون رو یک آزاری بده. ولی شما اگه یه سیستمی داشته باشی که شاهش، اونم شاهی با پادشاهی مطلقه، پادشاهی استبدادی، قدرت بی قید نشسته باشه، نه بالای هرم بلکه فوق هرم جامعه، بعد این شاه هم نه 1 سال و 5 سال و 10 سال 48 سال حکومت کنه، اون وقت این تناقضات یه کاری میکنه که تا 120 سال بعدش جاش همچنان درد کنه. داستان ما و داستان ناصرالدین شاه اینه. داستان ما و داستان ذل الله قبله عالم سلطان صاحب قران یه همچین داستانیه. این رفتار آونگی، این رفتن به سمت اصلاحات و تغییر و مدرنیزیشن و بعد دوباره برگشتن به کارهای قدیمی، دوستای صمیمی، این برگشتن به موازنه قوای قبلی در اون دربار فاسد فشل، برگشتن به محافظه کاری، برگشتن به اینکه این قدرت نیمبند و کم اثر رو دوباره حفظ کنیم، این چند بار در دوره ناصری تکرار میشه. از همون اول اصلاحات امیرکبیر شروع میکنه. شاه قبل از اینکه عقب گرد کنه خودش اول ناظر اصلاحات، بعد حامی اصلاحات، بعد در طول دوره حکومتداری چند بار دیگه اقدامات اصلاحی رو یا خودش شروع میکنه یا صدر اعظمایی که میاره شروع میکنن. بعد از ترس اینکه این موازنه قوا به هم بخوره مسیر برعکس رو میره. چند تا از این حرکت‌ها رو میبینیم در طول زندگیش، میبینیم توی انتخاب و عزل صدر اعظماش مشخص این حرکت آونگی. و وقتی جلوتر صدر اعظما رو مرور کنیم به این میرسیم. اما یه سوال خیلی خوب که خوب قبل از این که اصلا به اینا برسیم مطرحش کنیم حداقل اینه که چرا آونگ میکنه، چرا میره و میاد، چرا اگر اینطوریه که میگیم مدرنیزیشن براش دیده بوده یا فهمیده بوده، حداقل همونقدری که فهمیده بوده خوشش آمده بوده و میخواستتش، چرا دنبالش نمیرفته، چرا آلین نمیکنه، چرا تا تاش نمیره، چرا میره و برمیگرده. حواسمونم باید باشه ناصرالدین شاه آدمی نیست که بیخبر از دنیا باشه. ما خب پادشاههای متفاوتی در ایران داشتیم. تا اون موقع سابقه نداشت که تا جایی که من میدونم تا اون موقع سابقه نداشت که ایران پادشاهی داشته باشه که زبان اروپایی بلد باشه. ناصرالدین شاه دست کم علاقه رو داره که زبان یاد بگیره. یک کنجکاوی فکری داره که خیلی معمول نیست در زمامداران ایران، نه قبلش نه بعدش، خیلی اینطوری نیست. فرانسه میدونه تا حدی، روسی و آلمانی و انگلیسی رو حداقل میدونیم میخواسته یاد بگیره، یه مقداری یاد گرفته. احتمالاً در هیچ کدومشون روون نیست. خیلی اصلا نوشتن که درس خوندن بلد نیست، ولی تمایلش رو داره، ارادهش رو داره، قدم‌های اولش رو برمی‌داره. و میگم ما باید مقایسه کنیم دیگه. ما زمامداران قبلش رو داریم، زمامداران بعدش رو هم داریم. تا محمد رضا شاهی که 100 سال بعد از ایشون شاه میشه، کس دیگری نیست تا جایی که من میدونم که زبان‌های اروپایی رو اینطوری بدونه. The Gulf that you call Persian and they call Arabian. Why do you call it Gulf? You have been to school, or haven't you? Yes. What was the name that you have read during your school days? Persian Gulf. All right. That's ناصرالدین شاه میدونه، علاقه داره، روزنامه میخونه، کتاب میخونه، از نوجوانی و در تبریز که هست تاریخ میخونه، خودش مفصل دست به نوشتن داره. حالا نه واقعا سلیقه هنری خیلی فاخری داره، نه اینطوری که بخوام بگم تاریخ و مثلا جغرافیا رو یک دانش منسجمی، دید منسجمی ازش داره، ولی با قبلیاش مقایسه کنیم و با بعدیهاش مقایسه کنیم. ما اینجوری نیست که تاریخ عصر مدرنمون حداقل پر از زمامداران اندیشمند و مطلع باشه. واقعا نیست. داریم میبینیم که کی اداره میکنه. اینطوری نیست. ایشون نه جزء زمامداران بیخبر و نامطلع ایرانه که بگیم از دنیا بیخبر بود، نه از اون واپسگراهایی که حالا یه خورده هم اگه بدونن علاقه‌ای به پیشرفت نداشته باشن و ضد توسعه باشن و اینا. اینطوری نیست. ولی اولین زمامداری، اولین پادشاه ایران که داره با این ایده مدرن شدن یه بازی میکنه، یک سعی و خطایی میکنه، مسئلهش یه جاهای واقعا مسئله نوسازی میشه در تاریخ معاصر ایران. اولین زمامداره. بازم داریم میبینیم که میره و برمیگرده. اولین آدم نیست. روح تحول رو در تبریز عباس میرزا پدر بزرگش شروع کرده بود، ولی عباس میرزا هیچ وقت شاه نشد. همچین تجربه‌ای در ایران قبلا نشده بود. بعد از ناصرالدین شاه پادشاهان دیگری در موقعیت مشابه قرار گرفتن، یعنی تمایل و اراده تجدد داشتن و تجربه این دوره ناصری رو هم جلوشون داشتن و تونستن ازش درس بگیرن. من تمام مدتی که روی این ویدیو کار می‌کردیم تو ذهنم ناصرالدین شاه رو کنار رضا شاه و محمد رضا شاه می‌دیدم، چون که از یه نظرای اینا پادشاهایی هستن که در فاصله کمتر از 50 سال حکومت کردن. یعنی
یعنی بین آخرین روزهای ناصرالدین شاه و اولین روزهای محمد رضا شاه و تمام دوران رضا شاه و همه اینا رو میتونی بذاری توی بازه 5 ساله و 50 ساله ببخشید. و هر سه اینها تمایل داشتن به مدرنیزیشن، به مدرن کردن ایران، توش مشترک بودن. هر سه تاشون می‌خواستن ایران به کشورهای پیشرفته شبیه‌تر بشه و حالا فرقای خیلی زیادی هم با هم داشتن. جایی که آخرش من بهش رسیدم این بود که مقایسه ممکنه سرگرم کننده باشه، ولی مفیدتر از این که مقایسه کنیم اینه که هر کدوم اینها رو تلاش‌های متفاوتی ببینیم که تو شکست‌هایی داره و موفقیت‌هایی، و فارغ از نتیجه همه اینها برای ما و برای امروز ما و آینده ما درس‌های خیلی خیلی مهمی داره. توی مقایسه کردن و گفتگوی هیجانی رفتن و اینا ما رو از دیدن و فهمیدن اون درس‌ها محروم می‌کنه. ولی ما اگه یه خودمون رو بتونیم بکشیم از این هیجان بیرون و نگاه کنیم که این سه نفری که یه چیزای مشترکی رو انگار می‌خواستن، جامعه‌ای هم که داشتن روش کار می‌کردن، حداقل دریابازه‌هایی نمیتونیم بگیم جامعه خیلی متفاوتی بوده. اینا هر کدومشون به ما چی دارن. یه خورده آخر ویدیو درباره این بیشتر صحبت می‌کنیم و حالا بعداً تو ویدیوهای دیگه بیشتر هم بهش خواهیم پرداخت. الان ولی یه خورده نگاه کنیم ببینیم چه چالش‌هایی داشته دوره ناصرالدین شاه، چون وقتی درباره کاراش صحبت می‌کنیم باید بدونیم داخلی و خارجی دوران پردردسری هم داشته. اینطوری نیست اصلا از همون اول اینطوری نیست که بگیم ولیعهد بود و راحت شاه شد. نه، 17 سالشه وقتی که پدرش میمیره. حالا پدرش هم بود نبود، اینا هم از این قصه هایی که داستان داره دیگه. ولی حالا وقتی که محمد شاه میمیره 17 سالشه، گزارشایی که داریم از بچگی و نوجوانی ناصرالدین شاه نشون نمیدن که خیلی کیفیت ویژه‌ای داشته باشه. یه بار خیلی بچه از تزار روسو میبینه، تزار مثلا میشونتش رو پاش و یه خورده نوازشش میکنه اینا، ولی انقدر نحیف و ضعیف ناصرالدین شاه میگه کمی به این برسین، کمی غذا بدین، کمی ورزش کنه، اینا یه خورده بنیه ضعیفه، کم بنیه است و یه نمه افسرده حالم هست. خودش یه بار بعدن یه نقاشی یه پسر بچه پژمرده خسته ای رو میکشه، به بقیه میگه بچگی من این بود، من یه همچین بچگی داشتم، ولی خودم بقیه باور نمیکنن، ولی میگه اینطور بود. دهه‌های آخر سلطنتش که این کارو میکنه. ولیعهد شدنش هم بی دردسر نیست. رقیب داره، میگفتن مادر شاه از این طایفه نباشه، از اون باشه. محمد شاه با ملک جهان که مادر ناصر باشه خیلی میزون نیست رابطه‌اش، اونم خودشو و خاندانش رو بالا میبینه. شخصا هم شخصیتی اهل خیلی پارتی و مادر ناصرالدین شاه، مهمونی و از این صحبت‌ها. محمد شاه خیلی گوشت نخوره و گیاهخوار باشه و دنبال توصیه‌های درویش میرزا آقاسی باشه و اینا خیلی به هم دیگه نمیخوردن واقعا و رابطه خوبی هم ندارن. رابطه ناصرالدین شاه و محمد شاه هم رابطه خوبی نیست. میگم خود بابا یه حال خسته‌ای داره، فضای خیلی آرامش و محبت پدر پسری نیست. نه ولیعهد شدنش راحته، نه بعد از مرگ شاه بر تخت نشستنش. ولیعهد بود، طبق سنت والی تبریز بود و ساکن تبریز بود. اون موقع دیگه بقیه ولایات دست شازده‌ها نبود، زمان فتحعلی شاه این کارو کرده بودن، ولی اون موقع دیگه دست هر کسی بود که پول بیشتری بده. ولی تبریز دست ولیعهد، منتها پولو باید براش میفرستادن از تهران یا از فارس و چیزایی که تعریف میکنه خیلی عجیبه. یه چیزایی رو خودش نوشته از تنگ دستی دربار ولیعهد، خیلی بر من عجیب بود. ناصرالدین شاه میگه، یعنی ولیعهد میگه من باید دم کیو میدیدم که واسه من چند جفت جوراب پشمی بیارن که بپوشم سردم نشه یواشکی. یا میگه مثلا خیلی خوشحال شدیم حقوقمون رسید از تهران، ولی به جای اینکه پول بیاد یه سری خرت و پرت و پارچه و قیچی و اینا فرستادن، ما باید یکی رو پیدا کنیم ببره بازار اینا رو بفروشه که ما مثلا بزنیم به یه زخمی. کلن پادشاهی محمد شاه خیلی دوران خشکیه. دربارش هم توش خبری از جلال و شوکت سلطانی که مثلا دربار فتحعلی شاه داشته نیست. ناصرالدین شاه بعداً بیشتر به پدر بزرگش میکشه، هم خودش هم دربارش، هم تزیینات و غذا و بزم و پارتی و اینایی که دوست داره. ولی تا وقتی ولیعهد از این خبرا نیست، تبریزه و مثل هر ولیعهدی خود دور ایشون هم دوروبریای خودش و دربار خودش و اینها هستن که از همشون مهمتر میرزا تقی خان فراهانیه که بعداً میشه امیر نظام و بعدتر معروف میشه به امیر کبیر. ناصرالدین شاه تو تبریز که هست یه آموزش کمی میبینه، کمه واقعاً. عباس میرزای دیگری که ولیعهد بود قبلش آموزش بیشتری دیده بود، آموزش بهتری دیده بود. ناصرالدین میرزا خیلی تعلیم خوبی نمیبینه. فارسی رو دیر یاد میگیره، زبان اولش ترکیه، فارسی رو دیر یاد میگیره. بعضیا نوشتن اصلا استعداد یادگیری نداره. ولی هرچی که هست این آموزش ندیدن توسط ادبای فارسی که خیلی حالا ازش شکایت میکردن در اون زمان و اینا، به نظر ناچیز بنده
خیلی براش بد نشد و برای ما هم بد نشد، به خاطر اینکه ناصرالدین شاه خیلی چیز نوشت در طول زندگیش و اون فارسی که نوشت فارسی خیلی روونیه، از اون نثر پرتکلف قاجاری که احتمالاً اگر می‌خواستن ادبا بهش یاد بدن یاد می‌گرفت و می‌نوشت، از اون خیلی دوره و این باعث میشه که ما به راحت‌تر بخونیم و راحت‌تر بفهمیم. خیلی خیلی کار راحتیه خوندن نوشته‌های ناصرالدین شاه که بسیار هم زیاد هستن، بسیار هم زیاده. ولی وقتی میگیم تعلیم نمیبینه یعنی اینکه نه با افکار سیاسی بومی آشنا میشه، نه با اندیشه های نوین سیاسی آشنا میشه، نه حتی خیلی با واقعیت های فرمانروایی روبرو میشه. چطوری آماده میکنن ولیعهدو؟ یه سنتی در ایران هست اندرزنامه نویسی، از گذشته های دورتر هم بوده. البته اینو واسه شازده قاجار، واسه ولیعهد مخصوصا استفاده میکنن که توضیح بده که سلطنت چه باید بکنه چه نباید بکنه، رسوم شهریاری چیه، بر اساس اندرزنامه‌های گذشته و سنت‌های گذشته ایرانی. بجز این دیگه توی این دوره سنت‌های شیعی هم هست، فرمان علی به مالک اشتر هم هست. در واقع ترکیب اینها با هم دیگه نزدیکترین چیزیه به این که در حکومت شیعی ایران چطوری باید کار بکنه چطوری نباید کار بکنه. منتها این رو کاغذ دیگه، این تئوریه. اول اینکه قانون نیست، اینا اندرزنامه است، توصیه ها و ایناست. بعدش هم به قول عباس امانت میگه بعدن که رفتار سیاسی و کار زندگی سیاسی ناصرالدین شاه رو نگاه میکنیم میبینیم اون جایی که رفتارش رو داره، تصمیماش رو داره کمک میکنه که بگیره در آینده بیشتر همون اصول رزم و بزم قاجار بوده و غریزه های ایلیاتیش بوده. اون چیزایی که اندرزنامه ها و اینا که حالا یا خونده یا نخونده بهش گفتن یا نگفتن اونقدری آمادش نکرد. از یه نظر دیگه دوران ولیعهدی در تبریز آمادش کرد برای سلطنت، اونم از این که یه مزه ای از همه گرفتاری های بعدیش رو همونجا چشید، از بحران مالی تا کشمکش با دولت مرکزی، از نارضایتی عمومی که بعداً هم در طول دوران پادشاهیش ادامه داشت تا مشکلات مذهبی در تبریزی که تعداد پیروان باب توش زیاد بودن، از سر و کله زدن با روس و انگلیس تا مدیریت کشمکش‌های داخلی دربار. همه اینا رو که در طول دوران پادشاهیش مشکلاتی هستن که سر راهشن، مسئله هایی که سر راهشن، در دوران ولیعهدی هم یه مزه‌ای ازش میچشه. کسی که توی این ولیعهدی کنارشه و بعدم خیلی کمک میکنه که ناصرالدین میرزا بشه ناصرالدین شاه، میرزا تقی‌خانه. رسما وزیرشه اونجا ولی در واقع معلمشه. در یک دوره اندکی از خلایی که یکی مرده استفاده کرده، خیلی سریع ترقی کرده، شده دست راست ولیعهد. اختلاف سنی هم دارن، 24 سال از ناصرالدین شاه بزرگتر امیرکبیر. آدم بسیار حواس جمعی هست. توی اون بلبشوی بعد از مرگ محمد شاه با قاطعیت و با قدرت میاد مدیریت میکنه، میرسونتش به تهران و میشونتش بر تخت پادشاهی. کار راحتی هم نیست. میخواد که با یک قشون چشمگیری و وفاداری بیان تهران که اول کار همه ماستا رو کیسه کنن، ولی پول نداره قشون جمع بکنن. آخرش از این ور از کنسول روس و کنسول انگلیس و برن از تاجرای تبریزی و تاجرای یونانی و اینا پول قرض کنن که ولیعهد ایران بتونه قشونی جمع کنه، با اون قشون بیاد پایتخت، تازه بشینه روی تخت پادشاهی و مواجه بشه با چالش‌های بزرگتر. اولین و بزرگترینش که تا آخر حکومتش هم مسئله میمونه در تمام قرن 19 برای ایران مسئله است، پوله. خزانه خالی نیست ولی پولی که توش خیلی کمه، درآمد کمه. وضع اداره مملکت توسط حاج میرزا آقاسی هم یه طوریه که ضرب المثل شد. بعدن 150 سال بعدش وقتی نخست وزیر سابق ایران، آخرین نخست وزیر ایران، میخواست بگه که بودجه مملکت داره بی حساب توزیع میشه، موسوی تو مناظره با احمدی نژاد برگشت گفتش که دولت شده مثل زمان حاج میرزا آقاسی که دستشو میکرد تو کیسه، یه خورده پول در میآورد به این میداد، یه خورده به اون میداد. ضرب المثل بود شکل اداره کردن مملکت. قدیم حکام قاجاری چیکار می‌کردن؟ حاج آقا میرزا آقاسی چیکار می‌کرد؟ یه خزانه داشته، دستش می‌کرد تو این، به این تخصیص می‌داد، به اون تخصیص می‌داد. و یه نتیجه این وضع هم اینطوری شده بود که خود ناصرالدین شاه بعداً میگفت من وقتی به قدرت رسیدم کل موجودی خزانه 1 کرور بود، 500,000 تومان، و این پول رو هم نصفش رو همون اول هزینه کردن که شورش‌ها رو بخوابونن، که مدعیان دیگه سلطنت رو بخوابونن. دوره‌ای که سر قدرت دعواست، درآمد کمه،
مدعی زیاد، تهدید شورش داخلی هست و ایلات نافرمان هستن و ارتش مرکزی هم وجود نداره که بخواد مثلا باهاش شاه اقتدارش رو نشون بده و تثبیت بکنه. اصلا دوره‌ای که فاصله افتاده دیگه، فاصله شروع شده به بزرگ شدن تو اول قرن 19 تو جنگ‌های ایران و روس نشون داده شده که دنیا رفته جلو، ایران نرفته، زیرساخت نیست و راه آهن نیست و جامعه هم عموماً بیسواده و اسیر خرافاته. حکومت چه شکلیه؟ من هنوز راستش تصویرم از حکومت و دولت این دوره خیلی پراکنده است. امیدوارم حالا بیشتر که میخونیم و یاد میگیریم بتونیم ویدیوهای مروری بیشتری ازش بدیم. ولی انقدر میدونم که الان که خب در دربار جدال قدرته، قدرت شاه بیشتر از همه هست ولی همه قدرت دستش نیست. یه جاهای مجبور تسلیم فشارهای دربار بشه. کمان که جلوتر هم مثلا توی ماجرای عزل و بعدم قتل امیرکبیر اینطوری نیست که ناصرالدین شاه نشسته تنهایی تصمیم گرفته که میخوام امیرکبیر رو بندازم و بکشم. اینطوری نیست واقعا. خیلی بازی‌ها میشه و نهایتا این به اون نقطه میرسه. کلاً هم دربار یعنی شاهزاده ها و اشراف و رجال اصطلاحاً و اینا که فقط همه مردان نیستن که قدرت دارن. بعضی از زنان حرمسرا هم مخصوصا زمان ناصرالدین شاه نفوذ زیادی روش دارن، قدرت دارن، از جیران تا انیس‌الدوله تا ملک جهان خانم مهد اولیا مادر ناصرالدین شاه. و همه اینا چالش‌های بزرگی هستن برای اینکه شاه بتونه اصلا قدرتش رو از تو همون دربار ثابت بکنه. در طول این حکومت 5 دهه‌ای یک مهارت مهمی که شاه باید تمرین کنه و البته توش بهتر میشه اینه که قدرتش رو با این مجموعه چطوری تنظیم کنه، کجا بکشه عقب، کجا سفت بگیره، کجا بذارتشون جلوی همدیگه و چطوری خلاصه این نیروها رو موازنه کنه، نیروهای مهم دربار و از یه جایی کم کم نیروهای مهم خارج از دربار. الان دیگه یه دوره‌ای در ایران اون موقع، در ایران قرن 19 که گروه‌های جدیدی خارج از دربار هم داره قدرتشون زیاد میشه. مثل چی؟ مثل آخوندها یا به زبانی که بعداً مرسوم شد علما. البته قصهشون از زمان ناصرالدین شاه شروع نشد. از ابتدای قرن 19 و زمان فتحعلی شاه، در واقع از ابتدای تشکیل دیوان قاجاری در ایران منسجمتر شدن و مؤثرتر شدن و دولت قاجار هم شروع کرد بهشون بازی دادن و حالا در نیمه دوم قرن 19 شروع میکنن نقش مهمتری بازی کردن. قاجار چرا بهشون بازی دادن؟ به خاطر اینکه میخواستن اشتباه نادرشاه رو نکنن. به گفته عباس امانت میخواستن برگردن به سنت صفوی و یک پایه مشروعیتی هم از علما بگیرن، اونا رو هم کمی راه بدن و بهشون میدون بدن. گفتن نادر اشتباه کرد که این کار نکرد، ما برگردیم. کلا دوران صفوی دورانی که همه ازش میخواستن مشروعیت بگیرن. نادر میخواست بگیره، کریم خان میخواست بگیره، میخواستن خودشون رو بهش بچسبونن. قاجار هم میخواد بگه که ما داریم اون سنت رو زنده میکنیم تا یه حدی. و در همین عصر که قدرت اقتصادی هم پیدا میکنن، چون هم پول از مردم میگیرن علما، سهم امام میگیرن، هم زمینهای وقفی رو دارن و کم کم اینا میشن یک گروهی که مسیر درآمدی دارن مجزا از دولت، که این خیلی خاصه در ایران اون موقع. دیگران زیادی نیستن که یک قدرت اقتصادی اینطوری داشته باشن جدا از دولت. شما وقتی قدرت درآمدی جدا از دولت داشته باشی، این قدرت اقتصادی میتونه قدرت سیاسی بشه. قدرت اجتماعی هم که دارن، حالا علما هستن و قدرت بسیج مردمی هم دارن، با مردم در ارتباطن، صحبت میکنن، میتونن یه چیزایی رو به جامعه‌ای که مخصوصا خیلی بیسواده، ورودیای خیلی متنوعی نداره، بهش بدن، یه چیزایی رو توش بندازن، یه فکرایی رو توش شکل بدن یا سرکوب کنن. و حالا این یه مسیریه که نقطه اوج نمایشش میشه جنبش تنباکو در زمان همین ناصرالدین شاه. ولی اینو یه جایی باید حواسمون باشه که اونم یک بازیگر جدیدیه، قدرتی داره میشه در همین عصر ناصری. گروه‌های دیگه هم هستن که خارج از حکومتن و دنبال اینن که شروع کنن یه راهی پیدا کنن به اثرگذاری روی قدرت که موفق نمیشن. آخوندا رو گفتیم، تجار مثلا اینطورین. تجار هم باز جلوتر هم میبینیم توی انواع حرکت‌ها و جنبش‌های مخصوصا دهه‌های پایانی عصر ناصری میبینیم تجار سر و کله‌شون پیدا میشه. اینا هم از نهادهای موجود، از اقشار و اصنافی که وجود دارن، یه فانکشنی هم دارن، یه کارکردی هم توی جامعه دارن و یا براشون میشه منبع قدرت. یه سری حرکت اجتماعی هم داریم. اینم باز یه چیز خیلی نوعیه، خیلی تازه است که اصلا از توی دستگاه قدرت نیست،
از نهادهای موجود جامعه نیست، مثل اصناف و مثل روحانیت، مثل نمیدونم تاجرا، اینا از این نهادها نیست. یه سری از آدمان که اون چیزی که وصلشون میکنه به هم شغلشون نیست، عموما تحصیلاتشون هم نیست، بلکه دارن دور یک ایده مشترکی جمع میشن و میخوان روی قدرت اثر بذارن. بارزترینشون احتمالاً حرکتیه که به جنبش بابی معروف شد. حکومت، البته حکومت اون موقع جوان ناصرالدین شاه، به شدت سرکوبش کرد. شروع حرکت باب هم قبل از زمان ناصرالدین شاه بود. وقتی ولیعهد بود در تبریز، باب آوردن اونجا و اونجا در تبریز جلوی ولیعهد یک جلسه مناظره معروفی درست کردن، مناظره یا محاکمه دیگه، برای باب که علما، آخوندا باب رو استنساخش کنن، در واقع جلوی مردم یه سری ببینن آقا تکلیف چی، این چی داره میگه. و ناصرالدین شاه تو اون جلسه هست، ولی جلسه هم هست که حالا اینا اون کاری که میخوان بکنن نمیشه و باب جواب سوالا اینا نمیده، وارد اون قصهش نمیشیم. ولی این بابی اون نموند، خیلی عوض شد. بابی ها از یک آیین جدید رفتن، یک گروهایشون حداقل رفتن به سمت یک جنبش مبارز مسلحانه و این اتفاقا همون وقتی هم داره میفته که محمد شاه داره میمیره یا مرده و ولیعهدش ناصرالدین شاه، ناصرالدین میرزا داره میاد تهران که بشه شاه. همزمان با این که حالا قدرت هم یه خورده ای متزلزله، اینا دارن میرن توی فاز مبارزه مسلحانه و سنگر ببندیم و جنگ کنیم و از این کار. و سرکوب این قائله و شکست دادن اینها و بعدم اعدام باب میشه یکی از اولین قدم‌های شاه جدید و امیر نظامش برای اینکه قدرتشون رو تثبیت بکنن. البته سر و کله زدن با این جنبش و بقایاش تا پایان عصر ناصری هست، ادامه داره. بلکه اصلا شاید همین بابی ها بودن یا کسانی متأثر از بابی ها بودن که آخرش هم ترورش کردن و حتی کار اینجا هم تمام نشد. اثرگذاری بابی ها تمام نشد. توی مشروطه و زمینه سازی برای مشروطه هم بسیار مهم و اثرگذار بودن. یک حرکت مهمیه در طول مخصوصا نیمه دوم قرن 19 که بسیار اثر گذاشته توی اتفاقات مهم انتهای قرن و ابتدای قرن 20 ایران. این وضعیت ولی صحنه سیاسی کشوره. اینا چالش‌های اصلی وضعیت موجوده وقتی که ناصرالدین شاه به قدرت میرسه و باید توش حکومت کنه. تو این وضعیت چالش‌های خارجی چیه؟ گفتیم نیروی مؤثر اصلی خب امپراتوری‌های بسیار بسیار قدرتمند بریتانیا و روسیه هستن. در قرن 19 ایران با هر دوی اینها همسایه است. قرن 19 گفتم مثل قرن 20 جنگ سرد داره. قرن 20 ایران همسایه شوروی بود، یکی از دو بازیگر جنگ سرد، از آمریکا که اون یکی دور بود. در قرن 19 ایران با هر دو همسایه است. اینو وقتی داریم تو ذهنمون سیاست‌های ایران ناصری رو با سیاست‌های ایران پهلوی مقایسه می‌کنیم، خوبه که بهش فکر بکنیم، اینا رو کنار هم ببینیم. در جنگ سرد قرن 20 شاه تصمیم میگیره که بره متحد اون قدرتی بشه که دورتره از ایران و اینطوری بازی میکنه. تعادل رو و صلاح رو در این میبینه. در قرن 19 یه مقدار شرایط متفاوته، چون با هر دو همسایه است. اینطوری نیست که یکیشون نزدیک باشه یکیشون دور باشه، وضع پیچیده‌تر از یه نظرایی. یک دلیلی هم شاید که ضرباتش برای ایران خیلی سنگینه همینه. دو تا اتفاق بزرگ و مهم قرن 19، دو تا تیکه مهم از خاک ایران جدا میشه. یکی اول قرنه که روس‌ها قفقاز رو میگیرن و ایران نمیتونه کاری بکنه. یکی هم زمان همین محمد شاه و ناصرالدین شاهه که ولایت‌های هرات و بعداً مرو در شرق و شمال شرقی دیگه از ایران جدا میشن. داستان قفقاز و گلستان و ترکمانچای اینا آشناتره برای ما. یکم از هرات هم بگیم، به خاطر اینکه هرات فکر کنم درستش، به خاطر اینکه ما از این کمتر میدونیم، ولی اینم بسیار مهمه. از دوره صفوی البته هرات داره بین ایران و قدرت‌های محلی دست به دست میشه، منتها نادر فتحش میکنه و دیگه رسما براش والی میذاره و میشه جزئی از ممالک محروسه ایران و این هست تا دوره محمد شاه. زمان محمد شاه والی هرات یاغی میشه، دوباره ادعای استقلال میکنه. محمد شاه یک ارتشی میفرسته که هرات رو پس بگیره و موفق هم میشن، میبرنشون تقریبا تا مرز تسلیم، ولی انگلیس نمیخواد که هرات بیفته دست ایران. چرا؟ مسئلهش این نیست که ایران قوی بشه و اینا. مسئله انگلستان کلا هندوستانه. مسئله انگلیس نگرانی برای هنده. میگه اگر که ایران بتونه بگیره، ایران اونقدر حکومتش قوی نیست، نمیتونه در مقابل روسیه مقاومت کنه. ممکنه روسیه بتونه از اینجا بیاد و حمله کنه به هند، بتونه در هند انگلستان رو دچار مشکل بکنه. اگر هرات دست ایران باشه، آسیب پذیرتر میشه انگلستان در هند،
در برابر روسیه. ترجیحش اینه که اونجا دست همون خانهای محلی باشه و مستقیم زیر بلیت خود بریتانیا باشن. واسه همین میخواد ایران رو وادار کنه به عقب نشینی. چطوری این کارو میکنه؟ زمان محمدشاه از خلیج فارس حمله میکنه به ایران. یعنی درست در زمانی که هرات در حال سقوطه، میان خارک از مناطقی از جنوب ایران رو اشغال میکنن، التیماتوم میدن به ایران که از هرات باید بیای بیرون و خب ایران نمیتونه با ارتش بریتانیا، قدرتمندترین نیروی دریایی اون روز دنیا و یکی از دو قدرت اصلی دنیای اون روز مقابله بکنه، دستور عقب نشینی میده و از هرات میان بیرون و میفته دست اون خانه محلی. اما دوره محمدشاه، ناصرالدین شاه که به سلطنت میرسه همون اوایل، مثلا 20 سالی از جنگ هرات میگذره، دوباره این موقعیت تکرار میشه. خیلی نگاه کردن به این خیلی جالبه. 20 سال زمان زیادی نیست. انتظار اینه که سیاستمدار یه چیزایی یاد گرفته باشه. اون تجربه هنوز زنده است. یعنی اگرم همچنان دوباره میخوان دنبال اون هدف برن، انتظار اینه که مثلا یه دیپلماسی تازه‌ای، یه چیز جدیدی، یک نشونه‌ای که بگن که آها از اون راه چون نرسیده تصمیم گرفتیم از این راه بریم. ولی نگاه که میکنی انگار هیچ درسی نگرفتن. عین همون تجربه تکرار میشه. ایران نیرو میفرسته، هرات رو محاصره میکنن، شهر داره میفته، سقوط میکنه. انگلیس میاد نیرو پیاده میکنه از خرمشهر و بوشهر، همون برنامه زمان محمدشاه. با این فرق که این بار رسما یک معاهده‌ای میبندن و ایران استقلال افغانستان رو دیگه به رسمیت میشناسه و مثل قراردادهای دیگر مشابه که در دوره قاجار بستن، انواع امتیازهای دیگر رو هم مجبور میشه به انگلستان بده. دیگه ناصرالدین شاه واضح به تجربه شخصی خودش میفهمه که این تعارفات و تملقاتی که براش میکنن و اینا به کنار، هیچ دستش خالیه، پوچه، قدرتش خیلی محدوده. خیلی هم تبلیغات کرده بودن که ای رعایا شوکت شاهانه رو ببینین و هرات رو داره به ایران برمیگردونه و اینا. هیچ واقعا خیلی عجیبه. مو به مو عین همون قصه جنگ هرات تکرار میشه و به همون نتیجه هم میرسن. فضای بعد از شکستش هم خیلی شبیه زمان فتحعلی شاه و بعد از شکست روسیه است. دوباره میرن رو منبر آخوندا تحریک میکنن که سرباز باید جمع کنیم و تو اون ذهنیت پیشا مدرن خودشون مثل هر جنگ دیگری این رو هم جنگ اسلام و کفر میبینن و جنگ حق و باطل میبینن و دارالاسلام با دارالحرب درگیر شده و خب معلومه که باید برنده بشه. و از اون ور آخوندا میگن، از این ور شاه میگه اصلا هرات چیه، بریم کلکته رو بگیریم، انگلیسی‌ها رو بریزیم بیرون. بعد میگن چیکار کنیم، برای پولش از کجا بریم ولایات رو پیش روسیه گرو بذاریم، وام بگیریم. از این رجزخونیایی که یه خورده میرن جلو میفهمن که آقا اینا خودمونم حواسمون باید باشه که فاصله خیلی زیاده و دستو بریم تو و هرات جدا میشه. عذرخواهی هم میکنن و سفیر انگلیس رو هم که سر یه سری دلخوری از ایران رفته بود برش میگردونن و رضایت میدن میره. هیچ درسی از تاریخی که واقعا تاریخ گذشته دورم نیست نگرفتن. بعضی از رجال دور و بر شاه این ماجرا براشون خاطره است، این دیدن اینا رو، بودن اون موقع، ولی درسی نگرفتن و همون کارو میکنن و طبعا همون نتیجه رو هم میگیرن. تجربه مستقیمی میشه برای خود ناصرالدین شاه که خب پس زور ما انقدر، وضع ما اینه و زور ما هم اینه، پس بهترین کاری که میتونیم بکنیم اینه که ما منافع این قدرت‌های بزرگی رو که در ایران هستن، پشت در ما هستن، اینا رو با هم موازنه کنیم. این میشه الگوی اداره سیاست خارجی ایران در عهد ناصری، سیاستی که ما معمولا نگاهمون بهش خیلی منفیه. قاجار در چشم ما عموما یک پادشاهی خیلی ضعیفه دیگه، چه ما که حالا تو دوره جمهوری اسلامی تاریخ خوندیم، چه حتی نسل قبل از ما که در دوره پهلوی تاریخ خوندن. روایت رسمی که ما گرفتیم همیشه از ضعف‌ها و مشکلات شاهان قاجاره که ضعف و مشکل هم کم نداشتن. ولی میدونیم انقدری دیگه عقلمون میرسه که اگر ما حواسمون به موفقیت‌ها و دستاوردها نباشه، بخوایم بگیم کلاً در یک قرن هیچ کار درستی انجام نشده، حتما نگاهمون ناقصه، قطعا ناقصه. چون سیاست‌های اینا بدون موفقیت هم نیست، منصفانه نیست واقعا که نگاه کنیم بگیم که نه هیچی به دست نیاوردن. درسته که سرزمین‌های از دست دادن و سرزمین‌های مهمی رو هم از دست دادن و با خفت هم از دست دادن، ولی ایران نه اشغال میشه نه مستعمره میشه. در این دوره هند، میدونیم هند خیلی هم ثروتمندتر از ایران بود و اینا کلا در استعماره. عثمانی که خیلی از ایران قوی تره، سرزمین‌های خیلی مهمتری رو از دست میده. اگه ایران قفقاز رو به روسیه میده، عثمانی مصر رو از دست میده کامل. در کنار دریای سیاه کلی سرزمین به روسیه میده، بالکان رو میده، الجزایر رو فرانسه میگیره در کنترل خودش، مصر رو انگلیس میگیره با کانال سوئز. سالا داستانشو تعریف کردیم. در مقایسه با اینا عملکرد قاجار از نظر حفظ سرزمین ایران
بدترینی که میتونسته باشه نیست. کشور اشغال نشده، تحت الحمایه هم نشده. بخشش احتمالاً به خاطر اینه که این امپراتوری‌های بزرگ همدیگه رو متعادل کردن، زیاده خواهیاشون رو یکم اینجا خنثی کردن، به توافق رسیدن در این که این منطقه حائل یه جوری حفظ بشه. بخشی از اعتبارش به اونا میرسه، ولی اگه منصف باشیم یه بخشش هم به حکومت میرسه که اینطوری بازی کرده. و البته دستاوردشون عملاً همینجا متوقف میشه. نهایتاً تونستن به کمک این دوتا امپراتوری، دوتا قدرت بزرگ، این وسط معادله پایداری ایجاد کنن. در این معادله همچنان سود بسیار بسیار بیشتر برای هر دوی این هاست. سود ایران در مقابل اینا خیلی کمتره. یعنی حکومت عملاً استقلال نداره برای تصمیم گیری. اینکه دربار قاجار در حافظه جمعی و تاریخی ما بازیچه سیاست قدرت‌های بزرگه و بسیار ناکارآمده بی‌دلیل نیست. به خاطر همینه و درست. ولی جالب اینطوری بهش فکر کنیم. مسئله ژئوپلیتیکی که دارن شبیه مسئله‌ای که حکومت‌های دیگری در ایران داشتن و دارن. حالا ولی راه حلشون چیه؟ یکم دقیق‌تر راه حلشون رو نگاه کنیم، چون دیدیم قبلا حاکمان ایران بارها تلاش کردن برای اینکه موازنه کنن قدرت روسیه و بریتانیا رو، قدرت سومی رو بیارن توی بازی. فتحعلی شاه سعی کرده بود با ناپلئون یه حرکتایی بکنه. بعدتر از این ایران رفت سراغ آلمان، خیلی بعدتر از این رفت سراغ آمریکا. در دوره ناصری چیکار کردن؟ در دوره ناصری هم دنبال همین راه حل بودن. ایران اول رفت سراغ فرانسه وقتی هنوز آلمانی درست نشده و اینا. برعکس امیرکبیر که روابط با فرانسه رو سر یه ماجرای قطع کرده بود و مثلا یه قدرت متعادل کننده جلوی انگلیس و روسیه رو از بین برده بود، ناصرالدین شاه بعد از امیرکبیر سعی کرد فرانسه رو وارد بازی کنه که یه قدرت مانور بیشتری پیدا کنه. منتها هم خیلی خام این کارو کرد، همین که از اونور امیرکبیر هر چقدر افراط کرده بود، این واقعا اصرار و اشتیاق نپخته‌ای نشون میداد که خیلی عجیبه. فرانسه اون موقع در دوران ناپلئون سوم از اونم از پادشاهان خیلی مهم تاریخ فرانسه است. ناصرالدین شاه دست و پا میزنه قشنگ که متحد بشه باهاش. به سفیر ناپلئون میگه که من سفید امضا میکنم. میگه ما با شما یه قرارداد ببندیم، اصلا مفادش معلوم نیست که چیه، اشکال نداره، من چشم بسته امضا میکنم چون میدونم عالی جناب ناپلئون خیرخواه ماست. اینطوری میگه و نمیشه. خیلی چیز عجیبی هم نیست، به همون دلیلی که بعدتر بیسمارک و آلمان هم جواب شبیه این بهش میدن. ایران چیز مهمی برای اونها نداره. چند دور نامه‌نگاری داره ناصرالدین شاه با ناپلئون سوم که هیچی توش نیست عملاً. همش ناپلئون بهش میگه که شما سنتت رو بچسب و اسلام و قرآن فکر نکنی که مانع پیشرفت شما هستن و شما باید یهو بیای غربی بشی و اینا. اصل حرفش ولی اینه که آقا ما با انگلیس اونجا نمیایم درگیر بشیم به خاطر شما اینا چیزایی که خودت باید مدیریت بکنی. واقعا هم مدل رقابت‌ها و این بدبستون قدرت‌های اروپایی با هم دیگه یه طوریه که تمایلی ندارن بیان با انگلیس سر منافع حیاتیش درگیر بشن. ایران میمونه و سیاستی که بعداً معروف میشه به موازنه مثبت که ادامه پیدا میکنه در دوره پهلوی هم حتی ادامه داره که امتیاز مساوی بدیم به رقبای بین المللی و تلاش بکنیم همزمان که یک قدرت سومی رو مثل آلمان یا مثل آمریکا رو بیاریم توی بازی که این وسط برای ما یک فضای مانوری ایجاد بشه. راه حل ناموفق ناصرالدین شاه و عهد ناصری در واقع برای مشکل خارجی اینه. برای مشکل داخلی چه راه حلایی دارن؟ ما یه ویدیو ساختیم مشکلات ایران قرن 19 رو 3 تاشو مروری گفتیم مشکل مالیه داره، یعنی اداره امور مالی کشور نظمی و سیستمی و دفتر دستکی نداره، از مردم پول میگیرن، هر کی هر چقدر زورش برسه برمی‌داره و هر چی هم میمونه تهش میره تو جیب شاه. همه مالیه کشور یک همچین وضعیه سیستم غارتی داره توش. حالا دقیق‌تر دربارش صحبت می‌کنیم. یا سیستم قضایی گفتیم کشور نداره، هم یه تعدادی محکمه شرعی موازی داره، هم محکمه عرفی داره، یک دستگاه پر ابهامیه که اصلا واقعا معلوم نیست چی به چیه توش. و بعد مثلا کشور سیستم درستی برای اداره نداره، دولت درست و مناسب قرن 19 نداره. چند بار در همین دوره ناصری یه چیز سیستمایی تست میکنن ولی میمونن تو همون سیستم سنتی که چند قرنه که دارن و واقعا هم جوابگوی نیازها اصلا نیست. چند تا نهاد مخصوصا همون اوایل دوره ناصری درست میکنن که یه خورده در قدرت شریک بشن. مثلا یه
شورای دولتی درست میکنن که به جای اینکه حالا یه صدر اعظم باشه 6 تا وزیر داشته باشه، یا مجلس مصلحت خانه عامه درست میکنن، یا یه دوره دیگه دفتر تنظیمات درست میکنن، یا یه دوره مجلس وکلای تجار درست میکنن که باعث میشه که اصلا یه شبکه‌ای از تجار شکل بگیره و بعداً بتونن نقش بازی کنن در سیاست ایران، در تنباکو، در مشروطه. ولی همه اینا موقتاً و همه ناتمامن و همه رو بعد این مدتی خود ناصرالدین شاه ول میکنه، اون آونگش برمیگرده به اون طرف و میپره تو بغل همون دنیای سنتی و محافظه‌کارانه‌ای که داشته و بهش عادت داشته سیستم، در حالی که انتظار اینه که پادشاهی که تجددخواه هست، نیم قرنم حکومت کرد، یعنی فرصت هم داشته، تونسته باشه که این گرفتاری‌های اساسی رو حداقل چند تا قدم مؤثر و بزرگ و مهم توش برداشته باشه دیگه. ولی نه، این نکرده، این کارو موفق نیست، کارنامه‌اش موفق نیست. این نگاه بکنیم کارنامه قبله عالم رو ببینیم در 50 سال در حکومتش که توش انواع صدر اعظما رو داره و باهاشون کار میکنه، چی کار میکنه، دنبال چیه. چون همین صدر اعظما رو نگاه بکنیم تصویری هم رو تایملاین ببینیم که اینا هر کدوم چقدر در قدرت بودن، دیدمون از ایران نیمه دوم قرن 19 کاملتر میشه. اینا صدر اعظماش با هم خیلی فرق میکنه. بگذاریم از اینکه یه دورانی اصلا صدر اعظم نداره، میگه خودم اداره میکنم، ولی همین امیرکبیر میرزا آخان نوری و جعفر مشیرالدوله و میرزا محمد خان سپهسالار و مستوفی الممالک و میرزا حسین خان سپهسالار و امین السلطان. ولی همین نگاه بکنیم اینها رو بعضیاشون مهمترن، اسمشون هم بیشتر تو تاریخ مونده، بعضیا واقعا خیلی مهم نیستن. میگه بخشش به خاطر اینکه اصلا شرح کار صدر اعظم خیلی شفاف و منظم نیست. بعضیاشون هم مثلا حالا خیلی کوتاهن، بعضیا خود طولانی ترن. یه دوره هم که گفتم مثلا صدر اعظم نداره. یه چیزی هم که سختشون میکنه چون اسم و فامیل ندارن، یه خورده قاطی میکنیم، چند تا مشیرالدوله داریم، چند تا مستوفی الممالک داریم اینا. حالا من درباره فقط مهمتریناشون و اونایی که اثرات بلند مدت تر داشتن یه خورده صحبت میکنم. زمین دیر جهان نشستیم بعد خصوصا این دسته سازندگی من از این بالای سر زنها مرتبه بوده صندوقی بزرگیدن نشستیم. هدر مجلس خواهدی به سکوت گذار شده شدن رو خواهد خجالت میکشند که لفظ کنند. گفتم ابدا بکنم که هیچ خجالتی نکشد. شاید دادم در دور تعداد زنها و مردم برخواسته به نوبتی لفظ بسیار بطوری که محل دید، اما خیلی جمع. آخر میشم باز که تو معرکه کرد نکن ها این شخص حسین هم در ناصر الملک و عزیزالملک و پیده آخر رسیدن. ملکون تاجیت مصفاده هم بکن لطفا بخشیدن خیلی خنده داشت. ولی اولش بذار اصلا یه خوری بگیم صدر اعظم چیه، چون ممکنه مثلا به راحت بگیم صدر اعظم نخست وزیره دیگه و یه تصور اینطوری شکل بدیم تو ذهن خودمون. صدر اعظم در واقع رئیس اجرایی کشوره، در رأس اون چیزیه که بهش میگیم دیوان در سنت ایرانی. حالا دیوان سالاری یعنی سیستم اداری حکومتی ایران در اون دوره خیلی فشله، ولی به هر حال یک شکلی از دفتر و دیوان هست و صدر اعظم مسئول این مجموعه است. یه چیزی هم هست که در سنت پادشاهی ایران، حکومتی ایران از قرنها قبل شبیهش بوده. ما وزیر داشتیم از دربار ساسانی، یعنی وقت دارم برمیگردم به دوران باستان، از دوران باستان متأخر اونطوری که الان باب شده میگن، در دربار ساسانی بزرگ فرمزار داشتیم، همین وزیره کنار شاهه. در دوره پادشاهی اسلامی، امپراتوری های اسلامی، وزیر اعظم داشتیم. این همون پستیه که بزرگمهر حکیم داشت، وزیر انوشیروان، خواجه نظام الملک داشت. در سنت ایرانی این وزیر نفر اول اجرایی کشوره و بعد از شاه بالاترین مقامه. سنت جا افتاده هم هست، هم وزیر هم البته سنت وزیرکشی، اونم سنت جا افتاده در فرهنگ ایرانی. البته مختص فرهنگ ایرانی نیست ولی در ایران سابقه درازی داره. دقت بکنین تو شطرنج هم ما به اون با ارزش ترین مهره بازی میگیم وزیر، مهره‌ای که تو بیشتر زبان‌های دیگه تبدیل شده به ملکه یا کوین یا درونینگ یا چیزی به این معنی بانو مثلا، ولی در سنت ایرانی وزیره که همیشه نقشش خیلی مهم بوده و نقشش هم اجرایی، کارهای اجرایی یعنی اداره روزمره مملکت با وزیره، با صدر اعظم. فرقش ولی با شاه خیلی زیاده، به خاطر اینکه وزیر هر چقدر وزیر مهمی باشه تصمیمات مهم و استراتژیک رو قرار نیست خودش بگیره. سیاست خارجی دست شاهه، همیشه دست شاه. اینکه رابطه با فلان کشور چطوری باشه، با این چه پیمانی ببندیم، با اون تو جنگ باشیم تو صلح باشیم،
اینا موضوعات استراتژیکی که دست خود شاهه. صدر اعظم میتونه پیشنهاد بده، بسته به اینکه چقدر روی شاه نفوذ داشته باشه ممکنه پیشنهادش تأثیر بذاره روی رأی شاه یا نذاره، ولی تصمیم شاهه. میگم این سنت پادشاهی ایرانه و بوده. رابطه شاه با صدر اعظم هم خیلی بالا پایین داره، خیلی بستگی داره که حالا سن و سالشون و شخصیتشون و محمد شاه گفتم مرید صدر اعظمش بود. البته آقاسی عنوان صدر اعظمی رو هم نپذیرفته بود، در ترس اینکه بلای جونش نشه گفته بود من میشم شخص اول، ولی خب اصلش همون بود، کار همون بود. رابطه شاه هم باهاش رابطه اطاعت و سرسپردگی بود، چشمش به دهن اون بود. ناصرالدین شاه هم البته وقتی شاه شد چشمش به دهن امیر نظام بود، چشمش به دهن امیر کبیر بود، 24 سال ازش بزرگتره، با تجربه است، معلم شاه بوده. از اینا گذشته آدم قابلی، روسیه رفته، عثمانی کار کرده، دنیا دیده تر حساب میشه. ناصرالدین شاه البته مرید نبود، از این فازا نداشتن با امیر کبیر، ولی خب وقتی امیر کبیر اونطوری همه رو واسش سرکوب کرد که کمکش کرد که بشه شاه، قبله عالم هم جایزش رو داد و کردش صدر اعظم. هم صدر اعظم هم امیر نظام، یعنی حاکم بر قوای جدید و بر قوای ایلیاتی و قدیم. به قول خود ناصرالدین شاه در فرمان انتصابش گفت شما شخص اول مملکتی و مسئول کل خوب و بد ایران. امیر کبیر هم آدمی با تسلط، با نفوذ کلام روی شهریار جوان. توی نامه ها هم لحنش گاهی امیر کبیر تحکم آمیز میشه، گاهی سرزنش کننده میشه و چاره دیگری هم نداره واقعا، به خاطر اینکه خیلی اوضاع بحرانیه و حکومتی که اینا در واقع تحویل گرفتن ازش کشور رو، از اینایی بوده که خودشو بزنه به اون راه، بگه که نه چه بحرانی، کدوم بحران. گفتیم 1848 ناصرالدین شاه بر تخت نشست. 1848 رو که توی این ویدیو تعریف کردیم، من توی ویدیو گفتم که من نمیدونم ایران اون موقع چه خبر شده، یعنی این انقلاب هایی که اروپا رو در نوردیده در ایران چه اثری گذاشته، صدایی ازش بلند شده، اصلا کی خبرش به ایران رسیده یا نرسیده. الان یک کمی فهمیدم، به خاطر اینکه فهمیدم اینطوری نبود که مدت‌ها بعد خبرش به ایران برسه. سر و صداهایی که توی اروپا بلند شد به ایران رسیده بود. توی نامه‌های میرزا آقاسی به محمد شاه هست که شما خیالت راحت، در حالی که تمام اروپا رو انقلاب در هم نوردیده، مملکت شما غرق در آرامشه. بیش از هر چیزی آدرس اون هپروتی رو داره میده که خودش توش بود و میخواست شاه رو هم توش ببره یا نگه داره، چون اون چیزی که مملکت توش غرقه هر چی هست آرامش نیست. روح شورش عمومی چنان گسترده است که معلوم نیست اگر امیر کبیر موفق نمیشد همه رو سرکوب کنه و بخوابونه به اون وضعیت، دودمان قاجار اصلا بتونست دوام بیاره، از این وضعیت بیاد بیرون. از این جالبتر بهتون بگم، در فاصله بین مردن محمد شاه تا رسیدن ناصرالدین شاه، خیلی جالبه، تا اینکه ناصرالدین شاه برسه به تهران، یک سری صاحب نفوذها در تهران جمع میشن، یک مجلسی درست میکنن که کنترل اوضاع رو بگیره دست خودش. محمد شاه مرده، ولیعهد هم از تبریز نیامده. اسم این مجلس هست مجلس امرای جمهور. چیزی که دنبالشن شبیه اون چیزی نیست که ما امروز بهش میگیم جمهوری و اینا، ولی همینی که لفظ جمهوری میاد جالبه. مخصوصا جالبتر میشه وقتی بفهمیم تصادفی نیست. در فرانسه همون سال جمهوری دوم برپا شد که البته ایران تا مدت‌ها به رسمیت نمیشناستش، ولی امیر کبیر پشت این مجلس امرای جمهور دست وزیر مختار فرانسه رو میبینه. فکر میکنه که اونه که شاید به درستی فکر میکنه که اونه که اینا رو تحریک کرده و یاد داده که به این بگن جمهور و اینا رو جمع کرده که قدرت رو از پادشاه نهایتش بگیرن. یه چیزی رو بگم، چند بار اسم امیر کبیر آمد. این ویدیو درباره امیر کبیر نیست. امیر کبیر یک شهرتی در تاریخ ما داره به عنوان شخصیتی تحولخواه و اصلاح طلب و شهرت درستی هم هست، ولی یک اشتباه تکراری که ما میکنیم اینه که با عینک امروز به تاریخ گذشته نگاه میکنیم و یه نفری رو که فکر میکنیم آدم مثبتی بوده به خاطر یک کارهایی، چیزهای دیگری رو هم که امروز به نظرمون مثبت هستن برمی‌داریم و میذاریم تو سبدش. فکر میکنیم که این ویژگی ها رو هم داشته. امیر کبیر در حافظه تاریخی ما تصویرش مثبته، چون دنبال اصلاحات بوده و تحول هایی بوده که نظامی رو که به نظر ما واپسگرا و ارتجاعی بوده بهترش بکنه. این درسته، ولی این معنیش نیست که امیر کبیر مثلا دموکرات منش بوده، آدم دموکراتی بوده، میخواسته مردم رو بیاره توی حکومت دخالت بده یا حتی نخبگان رو بیاره دخالت بده. کاملا برعکس. امیر کبیر چیزی که دنبالش بوده اینه که قدرت رو متمرکز بکنه، اقتدار صدر اعظم و پادشاه رو بیشتر بکنه. یعنی یه کارایی میخواد بکنه، ایدهش اینی که
قدرت شاه برای اینکه این کار رو بکنه کمه، باید زیادش کرد. که عجیبم نیست البته ها، چون که داره به تجربه خودش مراجعه میکنه، چیزایی که خودش دیده. امتیاز مثبتی که میگیره اینه که فهمیده که تحول لازمه. همه رجال ایران اینو نفهمیدن، قبول ندارن اینو، ولی این فهمیده که تحول لازمه و ضروریه. اما چرا فکر میکنه باید از بالا به پایین باشه و باید با قدرت دولت باشه و باید شاه قدرتمند باشه بتونه این کارو بکنه؟ چون الگوهایی که از اصلاحات و مدرن شدن دیده همینه. روسیه رو دیده و عثمانی رو دیده. بر همینم اولین برنامه‌اش همینه که این مجلس امرای جمهور رو یه طوری جمع بکنه که نه تنها تا 10 سال بعدش کسی صحبت از مجلس مشورتی و اینا نکنه، بلکه در سایه خوشنامی تاریخی خود امیرکبیر ما حتی خیلی درباره اون مجلس امرای جمهور چیزی هم ندونیم، چیز خاصی هم نمیدونیم. چون ایده امیرکبیر اینه که مشکل اینه که قدرت شاه کمه و حتی اگه بخواد وقتی اداره ملوکانه بر تحول هم باشه زور ملوکانه نمیرسه. شاه کلی باید زور بزنه، هنر کنه، حکومتش رو حفظ کنه، قدرتش رو با همین اشراف و دربار لنگه به لنگه و اینا موازنه کنه یه طوری که کلش نکنن و این اصلا براش فرصتی و امکانی نمیذاره که بخواد به تغییر و توسعه و مدرن شدن و اینا فکر بکنه. بعدم نیروهای در مقابل تغییر خیلی زیادن، خیلی الانم قویان. هر تحولی رو که توش دست بذاری منافع یه عده‌ای از اینا رو که یه گوشه‌ای نشستن سر سفره دارن لقمه میگیرن محدودش میکنه، به خطر میندازه. اینا سریع دست به کار میشن و اگر زورشون برسه تنهایی، اگر نرسه در ائتلاف با همدیگه تلاش میکنن این موتور تغییر و اصلاحات رو از کار بندازن. که اینم وضعیت خاص امیرکبیر نیست، حتی وضعیت ویژه دوران ناصرالدین شاه نیست. امیرکبیر که اصلا کلا 3 سال بیشتر از صدر اعظم نیست، ولی داستان ایران قاجاری و صدر اعظم‌های تحولگرای قاجار از اوایل قرن 19 همینه تا آخر دوره قاجار همینه و یه خورده لنزمون اگه بزرگتر کنیم داستان برخورد ایران و مدرن شدن و تجدد همین داستانه. قدم‌هایی برداشته میشه، گروه‌هایی که منافعشون در حفظ نظم موجود و نظم قدیمیه، اختلافاتشون هم ممکنه با هم بذارن سر کنار و با تمام توان بیان که حتی اگر شده مهمترین چیزای مملکت هم از دست بره و خراب بشه، ولی یه وقتی این سیستمی که ما توش داریم منفعت میبریم از بین نره و جلوی تحول ایستادگی میکنن و داستان تکراریه دیگه. عادت داری به خوندنش و دیدنش، عادت داری. مسئله‌ای که اینا میخوان حل کنن همون مسئله‌ای که اوایل قرن 19 آمد روی میز و همون مسئله‌ای که به شکل‌های همچنان امروز مسئله ما مونده و هست. مسئله عقب ماندگی. مسئله اینه که ما جا موندیم و مثلا اون موقع روسیه پیشرفت کرد. بعد همون جنگ‌های روسیه دیگه خیلی واضح شد، کشمکش شروع شد بین نیروهایی که دنبال عوض کردن این وضعن، هر کدوم به یک شکلی و به یک نوعی از تحول، و بقیه نیروهایی که با انگیزه‌های مخالف تلاش میکنن که اون نظم موجود به هم نخوره. نیروهای تحولخواه، صدر اعظم‌های اصلاح طلب، بسیاریشون در دوره قاجار از تبریز میان، به دروازه‌های خارج نزدیکتره، به عثمانی و به روسیه. تحول و ایده جدید در ایران از شرق نیومده هیچ وقت، از عثمانی و روسیه اومده که به اروپا نزدیکتر بودن، که دست دو داشتن ایده های اروپای غربی رو به ما به یه شکلی میرسونن، از فیلتر خودشون رد شده. نیروهای مقابل اینا ولی از همه جا میان و نگرانن که چیزی منافعشون رو به خطر نندازه. داستان صدارت کوتاه امیرکبیر که عملاً دستاوردهای ماندگار خیلی زیادی هم نداره، یک اپیزود از این سریال تکراری تاریخ ایران معاصر. میرزا تقی‌خان پرورده قائم مقام فراهانیه، یکی از صدر اعظم‌های اصلاح طلب اوایل دوره محمدشاه، خارج دیده است، روسیه رفته، عثمانی رفته، میدونه که کشور در شرایطی که نیازش به تغییر حیاتیه. آدم قاطعی هم هست. قاطعیت صفتیه که اگر در موضوعی باهاش همدل باشیم میگیم قاطعه، اگر بخوایم میخوره انتقادی نگاه کنیم همون کار ممکنه بکنه بگیم این کار بیرحمیه. کار امیرکبیر در سرکوب جنبش بابی بیرحمانه است و قاطعانه است، نمادی از قدرتی که داره و میخواد تثبیت بکنه. حالا داستان اصلاحات امیرکبیر واقعا داستان طولانیه، اینکه چرا نتونستم طولانی، خیلی هم مهمه بمونه برای جای دیگری. امیرکبیر میدونست که توی این مسیر به جز شاه روی پشتیبانی کس دیگری نمیتونه حساب بکنه، چون این تغییر درسته که به نفع اون چیزی که ما امروز بهش میگیم منافع ملی، ولی در واقع همه کسایی که
بازیگر سیاسی ایران هستن، همشون از این تغییرات ضرر میکنن، همشون قدرت و منافع از دست میدن. بر همین جلو بردنش خیلی زور میخواد و خیلی زور رو هیچکی بجز شاه نمیتونه اصلا داشته باشه. پس امیرکبیر اول میاد زور شاه رو زیاد میکنه. شاه جوانی رو که نه خیلی حالا بازی بلده، نه خیلی اصلا دل به بازی میده، اینو میکشونتش میارتش توی کار که دیگه برم واسه دست زیاد. ولی چی میشه خراب میشه؟ چی میشه این نقشه‌ای که کشیده موفق نمیشه؟ نه تنها موفق نمیشه، حتی جونش رو هم در این راه از دست میده. 3 سال بیشتر اصلا میگم در قدرت نمیمونه. کجای کارو نخونده؟ اونجای کارو که همین شاهی که اینطوری میاری تو بازی و یادش میدی و میشونیش و وقتی میشینه سر میز اعتماد به نفسش هم یه کمی میره بالا، از یه جایی میگه نه خوبه، خوش میگذره، منم که خوبم و اینا، چرا پشت دست بشینم یا چرا یکی رو پشت دست خودم داشته باشم؟ شاه که منم که، زورم هم که زیاد شده. میره شروع میکنه خودش بازی کردن و سعی میکنه اصلا بشه بازیگر اصلی. گروه‌های دیگه هم هستن، منافع اونا میاد وسط، شروع میکنه لای اینها بازی کردن و آخر عاقبت امیرکبیر هم میشه همونی که میدونیم چی شد. یه چیز مهمی رو ولی از امیرکبیر یاد میگیره ناصرالدین شاه و تا آخر عمر هم حواسش بهش هست. مهمترین چیزی که از امیرکبیر یاد میگیره اصلا اهمیت نوسازی و اینا نیست، اولویت تمرکز قدرته. یک کتابی خوندیم تو پادکست بی پلاس، راه باریک آزادی، که میگفتش که مسیر توسعه دالان باریکیه که دولت باید قدرتش زیاد باشه، باید یه هیولایی باشه از بس که قدرتش زیاده، بعد جامعه هم باید قدرتش زیاد باشه که بتونه دست و پای این هیولا رو به زنجیر بکشه. کاری که امیرکبیر داره میکنه و ناصرالدین شاه ازش یاد میگیره اولویت دولت قویه، هیولا رو درست کردنه. فهمید این سلطنتی که امیر نظام میخواد براش درست بکنه سلطنت نیرومند و با انضباط و با کفایتیه. واقعا هم شما نوسازی بخوای قدم اولش تمرکز قدرت. تمرکز قدرت بر همه چیز از جمله بر خود نوسازی اولویت داره. این رو به نظر میرسه که ناصرالدین شاه از امیرکبیر یاد گرفت و دنبالش رفت و بسیار هم مهمه. این یکی از اولین تجربه های تاریخی ایرانه با زمامداری که به فکر نوسازی افتاده. برگردیم به حرفی که اول ویدیو زدم. علت این که من اینا رو تکرار میکنم، فکر میکنم یه چیزی میگیم بعد یه چیزای جدیدی رو مرور میکنیم، متوجه میشیم، میفهمیم، خوبه که دوباره اون حرفا رو بشنویم و بگیم، چون حالا یه آهنگ جدیدی داره، حالا یک تأثیر دیگری میذاره برامون. یادمون بیاد دوباره که ناصرالدین شاه اولین حاکم 200 سال اخیر ایرانه که فکر نوسازی و اصلاحات داره. یعنی به ضرورت زمان و شرایط تاریخی و آدمای دور و برش و شخصیت کنجکاو خودش و 1001 دلیل دیگه که میدونیم یا نمیتونیم بدونیم یا هرچی، پادشاه متحجر و واپسگرایی نیست. آدم خرافاتی هست، همونطور که شاید بخش بزرگی از جامعه اون روز هستن، از عوام و نخبه، ولی پادشاه واپسگرایی نیست، متحجری نیست. از همون موقع تا آخر حکومت پهلوی رو اگه نگاه کنی، اون پادشاه‌های ایران که به وضوح متحجر و واپسگرا باشن اقلیتن. واقعا این داستانیه که بارها و بارها در تاریخ ایران معاصر تکرار شده. اصلاحات هزینه داره، ناراضی درست میکنه، موفق شدنش وابسته است به این که چقدر از این هزینه ها رو جامعه میتونه و آماده است که تحمل کنه، چقدر کسانی که دارن اصلاحات رو پیش میبرن قدرت دارن که ضرب این ناراضی ها رو بگیرن. در زمان امیرکبیر دیدیم که نتونستن. اصلاحات امیرکبیر، ناراضیایی که درست میکنه، احتیاج داره به اینکه شاه بیاد پشتش وایسه و مقاومت بکنه و شاه نه تنها پشت امیرکبیر وای نمیسه، کمکش نمیکنه که جلوی این ضربه ها رو بگیره، بلکه یه ضربه هم خودش میزنه و بعد این نیروهای محافظه‌کاری این آونگ ناصرالدین شاه رو میگیرن، هلش میدن اون طرفی، هلش میدن به سمت تو بغل یک صدر اعظمی که قشنگ در سبک همون صدر اعظمای کلاسیک قاجاره. کارش ساختن و جلو بردن و درست کردن و اصلاح و تحول و اینا نیست. کارش اینه که مواظب باشه این سفره‌ای که پهنه جمع نشه، این غارتگرانی که نشستن سر سفره بتونن به غارتشون برسن. کارش اینه. از پس کارش هم خوب برمیاد. توانایی اصلیش برقراری همین موازنه‌ای که شاه میخواد و به جز این هیچی رو عوض نکردن، دست به چیزی نزدن. 7 سال کشور رو به این ترتیب اداره میکنه صدر اعظم بعد از امیرکبیر، میرزا آخان نوری، و نظام به زبان امروز نظام توزیع رانت و خرید وفاداری رو مدیریت میکنه. به زبان اون روز میشه همون تویولداری که گفتم، میگیم مملکت رو تویول میدادن، اداره ولایات رو تویول میدادن به یک کسی. این سیستم اداری و کشورداری زمان قاجار
از قبل از قاجار بود، در زمان قاجار هم بود، رسوباتش هنوز تو سیستم ما هست. خیلی واقعا خیلی عجیبه. توضیح که بدم مکانیزمشو میبینید چقدر آشناست. دولت قراره چیکار کنه؟ بذار از یه قدم قبل ترش شروع کنیم. در قرن 19 رابطه مردم با دولت چطوریه در دنیا؟ این دیگه جا افتاده عموما که دولت از مردم مالیات میگیره و در مقابل پولی که میدن مردم توی تصمیم گیری ها نقش دارن، میتونن نظر بدن، نماینده ای دارن، بهشون خدماتی داده میشه. همین چیزی که اصلا تو آمریکا باعث انقلاب شد، سر همین انقلاب شد. تو آمریکا میگفتن چرا از ما مالیات میگیرن انگلیسی‌ها ولی نظر ما رو تو تصمیم گیری ها نمیپرسن. No taxation without representation. اساسش روی مالیات بود و حقی که به واسطه مالیات دادن یا به نشانه مالیات دادن برای شهروند رسمی میشد که دولت به جز این که امنیت تأمین کردن وظیفشه که حالا از قبل هم این وظیفه رو داشته، حالا داره مالیات میگیره، باید جاده بسازه، باید راه هم بسازه، باید تو شهرها پل و میدون و بولوار و خیابون و مدرسه و بیمارستان و سیستم منظم گمرکی و اینا درست کنه. ارتش هم البته که باید درست کنه که امنیت رو تضمین بکنه. اگه وضعش بهتر باشه یا کشور انظر فرهنگی جایی باشه که اینا رو بخواد، سالن اپرا درست بکنه، تئاتر بسازه و برای اینکه مالیات بیشتری بگیره کمک میکنه مردم بیشتر و بهتر تجارت بکنن در خارج و در داخل، بیشتر تجارت کنن، بیشتر مالیات بدن و بیشتر بتونن کارو. حالا توی ایران دولتی داری که این کارا رو اصلا نمیتونه بکنه، یا یه جور دیگه بگم در قدم اولش اصلا این کارا رو وظیفه خودش نمیدونه. حکومت براش به سنت قرنهای گذشته اصلا یه چیز دیگه تعریف شده. اصلا اگرم یکی شاه شد گفت من میخوام برم طبق اصول کار کنم، دیگه بهترین کارو بکنم، اون اصولی که هست، اون پندنامه‌ها و اندرزنامه‌ها و هرچی از دوره باستان و سیاستنامه خواجه نظام الملک و نصیحت الملوک و فرمان مالک اشتر و همه اینا رو میخوام اجرا کنم، کمال مطلوب پادشاهی ایران شیعه رو میخوام اجرا بکنم، بینشش محدود به اون بینش همون اندرزنامه‌ها و اون فرمان‌ها و همون دنیا که اونا هیچ جاش ننوشته که اگه دو تا امپراتوری استعماری همسایت شدن چی کار باید بکنی. حتی اطلاعات قابل اتکایی از تاریخ و جغرافیا توش نیست، از این چیز توش نیست که مثلا چرا غربی‌ها اومدن آسیا، واسه چی دارن میان سراغ ما، چه پیشرفتایی کردن اینا. از این چیزا یاد نمیگیره کسی، اصلا تو سیستم فکری کسی نیست. حالا اتفاقا ناصرالدین شاه به خاطر کنجکاوی شخصی خودش به تاریخ و جغرافیا زیاد چیز یاد گرفته، از این نظر زیاد میدونه. یک خارجیایی رو که میبینه از این چیزا بلدن نگه میداره تو دربار، باهاشون حرف میزنه، میپرسه ازشون، یاد میگیره، کتاب میده ترجمه کنن. ولی حالا شاه اون بالا بدونه خوبه ولی واقعا کافی نیست. اینا بیشتر از این که یک درک عمومی باشه، اینا ویژگی و کنجکاوی شخصیشه. بر همینم هست که میگم واپسگرا نیست، مرتجع نیست، ولی در حد همون علاقه و کنجکاوی میمونه. عملا نمیرسه به یه جایی که نهادهایی بسازه، سیستم رو، بوروکراسی رو، نیازش رو حس بکنه و سیستم رو باز کنه که بقیه بیان توش قدرت بگیرن و بیان برای حل مسئله به دولت کمک کنن. چون شما اگر بفهمید چه خبر شده، این رو هم خواهی فهمید که با این سیستم نمیشه مسئله حل کرد. تو این سیستمی که دارین نمیشه. انقدر پیچیده تر شده کارها که کار اینکه تو بشینی با میرزا آخان نوری کارو بخوای حل کنی نمیشه. ولی انقدر از تقسیم قدرت و عواقب تقسیم قدرت میترسه که حتی برای منفعت خودش، مثلا سیستم مالیاتگیری رو هم حاضر نیست بیاد بهتر بکنه، یه کاری که منفعت خودش رو قطعا زیاد خواهد کرد، ولی میترسه، از ریسکاش میترسه. چون که مالیات جمع کردن همینطوری نیست که مالیات جمع کردن سیستم میخواد، بوروکراسی میخواد، بعد اینا برای اینکه مالیات بتونن بدن باید بتونن تجارت کنن، باید قانون بذاری، اعمال قانون کنی، دعواهاشون رو رسیدگی کنی، زیرساخت بسازی، راه امن بسازی، امنیت راهو تأمین کنی. یک چرخه دیگه. دولت باید امکانات و زیرساخت رو درست کنه که مردم پول در بیارن، بعد دولت از اون پول مالیات بگیره بتونه دوباره امکانات و زیرساخت رو توسعه بده. در نیمه دوم قرن 19 در دوره حکومت ناصرالدین شاه در ایران این روال جا افتاده‌ای در دنیا. لازمم نیست حتما با فرانسه و بریتانیا و آمریکای بعد از جنگ داخلی و ژاپن دوران میجی و اینا مقایسش کنیم. عثمانی هم توی همین قرن 19 در دوره تنظیماتی که مدرن کرده سیستم اداری و مالیات جمع کردنشون و بسیار هم گسترده تر از کاریه که در ایران ناصری کردن. تو ایران ناصری جواب دولت چیه؟ در ایران قاجاری نه، ما همون تویولداری رو میخوایم ادامه بدیم، همون سیستم چند قرنی رو میخوایم ادامه بدیم که دیگه شاه نه درگیر بوروکراسی بشه، نه جزئیاتی بخواد، نه
کسی ازش خدماتی بخواد، کاری بخواد. اون نگاه ادامه بدیم که زمینای مملکت گفتیم همش ملک شاهه، شاه میگه تو بشو حاکم خراسان، زمینای فلانجا دست تو باشه، مردم اینجا هم رعیت تو ان، صاحب زمین نیستی، هر وقتی که من شاه بخوام میتونم زمینو ازت بگیرم، ولی تا وقتی مشکلی پیش نیامده و تا وقتی من نگرفتم تو اونجا باش، سالی هم انقدر به من بده. مداخل از اینجا بیاد و واقعا هم روش کم دردسری، پول خیلی راحتی گیر شاه میاد. هر وقتم حالا نیروی جنگاوری، سپاهی، چیزی لازم داشت، از همین رعیت‌ها به اون میگفت یه سری تفنگدار جمع کن بفرستم فلانجا. با کمترین دخالت، نه ارتش میخوای، نه سیستم مالیات میخوای، نه سیستم بوروکراسی، هیچ چی نمیخوای، با کمترین دخالت و کمترین دردسر پول راحت رو میذاری تو جیبت. هیچ کم انتظار خاصی نداره، اونطوری که یک مالیات دهنده به انگلیس صداش در میاد اگر که شکایتی داشته باشه. و این خب همین سیستم رانتیه دیگه، این تعریف رانته، همه چی مال منه، اون چیزی رو که مال منه میدم دست تو که ازش استفاده کنی، پولشو برداری و به منم این مقدار بدی. اون حاکم محلی خودش میدونه و اداره اون منطقه و چطوری از اونجا پول در بیاره. واقعا برای شاهی که برنامه‌ای نداره شرایط کشور رو عوض کنه، سود خالصه، همش گوشته. فقط شاه باید مواظب باشه که این والی‌های خود زیادی قوی نشن که مثلا تهدیدی بشن برای قدرت خودش. اینا رو هر از گاهی با هم دیگه عوض کنه، یاغیگری کردن از ولایت دیگه نیرو بریزه سر اینا جمعشون کنه. و بعدش هم موقت سال به سال میتونن حراج بکنن. ممکن بود بده به یکی دیگه، بگه مثلا اینجا تو کم دادی، من میدم به یکی دیگه که بیشتر میده، مداخل بیشتری حاضر بده. و چون موقته، اون حاکم محلی هیچ وقت نمیره دنبال اینکه یه سرمایه‌گذاری بلند مدتی بکنه که مثلا سود خودش رو بیشتر کنه. هیچ انگیزه‌ای هم نداره مثلا با مردم خوش رفتاری بکنه، چون چیز بلند مدتی قرار نیست اتفاق بیفته. فردا همینو ممکن ازش بگیرن. همه فشارش رو واسه همین میذاره که سودی رو که الان میتونه ببره بیشتر بکنه. کسی از فردا خبر نداره. سیستم غارت و چپاول نهادینه شده است. سیستمی که توش سود سریعتر خیلی بهتر از سود بیشتره. خیلی بهتره. سرکه نقد حلوای نسیه رو ده هیچ میزنه، چون کسی از دراز مدت خبر نداره که در طولانی مدت اصلا معلوم نیست من هنوز اینجا باشم، مغصوب باشم، پامو به فلک بسته باشن، اموالمو گرفته باشن، نفرستاده باشنم یه جای دیگری. من تا اینجا هستم، باید تا جایی که میتونم بکنم. ویژگی مهم سود در این شرایط بیشتر بودنش نیست، مقدارش نیست، فوری بودنشه. سیستمی ساخته شده برای پیشرفت نکردن، برای فساد، برای موقتی و کوتاه مدت بودن و در سطح سیاستگذاری و کلان برای کاری نکردن، برای همینطوری که تا حالا بوده ادامه دادن و غارت. و همه اینها در کشوری که دیگه تغییر کردن براش انتخاب نیست، دیگه اجباره. همونطوری که نیم قرن پیشش عباس میرزا به احساس و مشاهده متوجه شده بود، عثمانی فهمیده بود، ژاپن فهمیده بود، دیگه نمیشد درای کشور رو بس. اگر میشد بست و بدون ارتباط با دنیا ادامه داد، شاید اون شیوهی که سالها داشتن اداره میکردن همچنان هم جواب میداد. ولی جنگ‌های ایران و روس نشون داد که اصلا چنین چیزی دیگه ممکن نیست. ترکش‌های این تغییر خیلی شدید داره به سمت ایران میاد، اصلا شدنی نیست. تغییرات بزرگ اروپا هم مال 2 روز قبلش نبود، از قرن‌های قبل شروع شده بود در عرصه فکر و اندیشه و مذهب و انقلاب علمی از قرن‌های قبل. در اقتصاد با انقلاب صنعتی از اواخر قرن 18 بریتانیا، دیگه واقعا بریتانیا و یک کشور در اروپای غربی شروع کردن خودشون رو از بقیه دنیا جدا کردن، فاصله رو خیلی زیاد کردن. در نیمه دوم قرن 19 دیگه یک عصر جدیدی از استعمار شروع شده بود. این قدرت‌های بزرگ میگفتن فاصله اینقدر زیاده، ما هر جایی بخوایم و بتونیم، تا جایی که با هم دیگه بتونیم کنار بیایم، چنگ میندازیم واسه خودمون برمی‌داریم. چرا؟ چون میتونیم. چرا میتونیم؟ به خاطر این اختلاف سطح فنی و تکنولوژیکی که با بقیه دنیا پیدا کردیم. این اختلاف سطح فنی و تکنولوژیک یک قدرت نظامی و سیاسی به ما داده که 2 پرده از نمایششو گفتم تو همین قرن 19 در جدا شدن قفقاز و بعدش هم در جدا شدن هرات و مرو دیدیم. پس تغییر و اصلاح نیاز شاه هم میفهمه، یه حرکتایی هم میکنه. ایران ناصری چی کار میکنه؟ پاندول میکنه، میره و میاد. امیرکبیر میاد، حذف میشه، صدر اعظم بعدی میاد با دستورالعمل حفظ وضع موجود و کاری نکنیم 7 سالی هست. بعد باز دوباره شاه میبینه نه، خزانه خالی، اصلاحات لازمه، ورش میداره اینو خودش بشه پرچمدار اصلاحات، پست صدر اعظمی رو حذف میکنه، شورای دولتی درست میکنه، خودش میشینه بالای 6 تا وزیر، مجلس مصلحت خانه درست میکنن که واقعا وظایفش مبهمه، ولی کلی بخوایم بگیم یه چیزی شبیه مجلس قانونگذاریه. ولی مسئله اینه که نه این هیئت وزیران، نه مجلس
مصلحت خانه، اینا در مقابل شاه واقعا اختیاری ندارن. اینا تصمیم مهمی رو خودشون نمیتونن بگیرن. همه تصمیم‌های مهم باید از کانال شاه بگذره. یا اونطوری که عباس امانت میگه دربار هیچ وقت از دیوان جدا نمیشه. دستگاه سلطنت کاملا سوار روی دیوان، روی دولت، روی مجلس شاه، دولت شاه، صدر اعظم یا خود شاه یا آدم شاه. زمانی که خود شاه بدتر، چون دیگه اگه کاری رو انجام نده حتی کسی نیست که ازش بخواد جواب بخواد، حساب بکشه. و این یعنی چی؟ یعنی شاه به میل خودش با هر ترتیب و سرعتی که خودش صلاح میدونه به امور مملکتی رسیدگی میکنه. مملکتی که شرایطش انقدر حساسه که باید در دنیای در حال تغییرات اساسی بکنه. و این جالب هم هست، این که میگیم همه قدرت دست خودش جمع شده، این اینطوری نیست که ما همیشه از این نتیجه منفی گرفته باشیم. یک جاهایی در تاریخ ایران وقتی اقتدار دست یک پادشاهی متمرکز شده، شاه تونسته بدون مزاحمت منشأ تغییرات مهمی بشه. ما نمونهش رو داریم در تاریخ دورتر، وقتی که شاه عباس قدرت قزلباش ها رو محدود کرد، تونست یک کارایی رو پیش ببره. نمونه بارزترش نزدیکتر به ما رضا شاه یا حتی یک بخشی از دوره محمد رضا شاه. اما زمان ناصرالدین شاه هرچند متوجه نیاز به این تغییر هست، مدام دست و پا میزنه و روش عوض میکنه و نه هیچ وقت چنین قدرتی رو به دست میاره که بخواد بشه منشأ تغییر. نه انقدری روشنبینی داره که درک کنه که این تغییری که احتیاج هست از کجا باید شروع بکنه. و نه از همه اینا شاید مهمتر پایداری لازم رو داره. به خاطر اینکه یه جاهایی گفتم اصلاحات شروع میشه ولی پایداری میخواد که وقتی که مشکلات اول بروز میکنه وا نده، در مقابل نیروهای مخالف بایسته و به راهش ادامه بده. ولی این پایداری رو نداره ناصرالدین شاه. اصلا سبک زندگیش اونطوری نیست که بخواد صبح تا شب با این مدل درگیری ها کار کنه و روشون وقت بگذرونه. چون شوخی نیست وقتی داریم میگیم همه قدرت دست خودشه و یه پروژه بزرگ اینطوری میخواد اجرا بشه. این کاره، این کاری که ما شاهانی که اینطوری کار بکنن میشه یک شاه بسیار پرکاری. همچین خاطره کسی از ناصرالدین شاه تعریف نمیکنه. ناصرالدین شاه شاهی که تفریحات و شکار و سرسره و بازی و ایناش رو واقعا علاقه داره و دوست داره و اون تفنن براش مهمه. میگم اون سبک زندگی نیست که این پروژه حتی اگرم میخواست انجام بده بتونه از توش در بیاد. نتیجه این شورای دولتی و مجلس مصلحت خانه و اینا هم اینطوری میشه که بعد 3 سال آدمای خوشفکر و مهم و با نفوذش یا میرن، عزل میشن، یا اینکه از دامنه اختیارش کم میشه. هست این شورای دولتی تا چند سال بعدش هست، اون مجلس مصلحت خانه هم هیچ وقت رسما منحل نمیشه ولی فقط اسمیه که باقی میمونه. نه تغییری، نه نوسازی، نه هیچ امور روزمره مملکت هم روی زمین میمونه. بعد شاه خودش هم که رئیس همه چی دیگه دوباره سعی میکنه برگرده به یک دورانی که صدر اعظمی داشته باشه که بتونه اون اصلاحات بکنه. یعنی بعد از یک وقفه کوتاهی دوباره یه صدر اعظم اصلاح طلب میاد. اصلاح طلب هم ما امروز میگیم با تبار سیاسی که امروز میشناسیم قاطی نکنیم دیگه. این کلمه ها الان یه معنی دیگری دارن. یک صدر اعظمی رو میاره که دنبال تحول باشه. میرزا حسین خان مشیرالدوله سپهسالاری، کسی که بی‌شباهت هم نیست پروفایلش به امیرکبیر، درس خونده، زبان بلد، عربی و ترکی و فرانسه بلده، بمبئی کار کرده، تفلیس کار کرده، استانبول کار کرده. در استانبول دوره اصلاحات عثمانی رو دیده، دوره تنظیمات رو دیده، دوره‌ای رو که اولین قانون اساسی رو نوشتن رو دیده و یه ایده های نوگرایانه‌ای داره. از نسل سوم اصلاح طلبان دوره قاجاره که تجربه ناکامی‌های قبلی رو هم دیده. منتها خب اقتدار امیرکبیر رو نداره. شاه هم دیگه اون شهریار جوان و کم تجربه نیست، مطمئن‌تر هم شده و کلاً هم دیگه مقام صدر اعظم خیلی قدرتی نداره اونطوری که اولش داشت. واسه همین خیلی زود میخوره به سد مخالفین، چه مخالفین ارزشی چه مخالفین منفعتی، و نیاز پیدا میکنه به اینکه پشتش به شاه گرم باشه، یعنی شاه رو بتونه بیاره تو بازی. این کارو ایشون با یه ابتکار تازه‌ای میکنه. چطوری شاه رو علاقمند بکنه یه همچین شاهی رو به پروژه تجدد، شاهی رو که حالا خوبم شناخته، دستش هم خوب خونده، کنجکاویش رو، بازیگوشیش رو هم فهمیده که چیه، با بردنش به فرنگ، با نشون دادن بهش که ببین تجدد برای اینا چی آورده، شاید ما هم بتونیم همینا رو بیاریم. این سفرهای فرنگ رو ما معمولاً بدیاشو گفتیم که طولانی، پرخرجه واسه مملکتی که خزانه‌اش خالی و اینا، ولی یه دفاعی هم داره دیگه. یه دفاعی هم داره و دفاعش همینه. این اولین باره که زمامدار ایران داره میره اروپا و یه کسی داره میفرستدش اروپا که هدفی داره، دنبال یه چیزیه، میخواد ازش کمک بگیره بعدن
ولی باید آمادش کنه که بتونه بهش کمک کنه. یک زوم اوت تاریخی دیگه بکنیم الان ببینیم که کجای تاریخیم. اونجای تاریخ هستیم که کسی از شاهان ایران تا اون موقع به اروپا نرفت. کلا خارج شدن به قصد جنگ که اونم دیگه از زمان نادر خبری ازش نیست. این اولین باره که بالاترین مقام حکومت ایران داره میره دنیایی رو که پیشرفته شده ببینه. این خیلی به نظر من مهمه. حالا دیدنش یه چیز، دستاوردهای دیگه هم داره این سفرها، این که داره میره کنار قدرتمندترین سیاستمدارای اروپایی، میره ازش پذیرایی رسمی میشه، قدرت‌های رقیب هم ازش پذیرایی رسمی میکنن. این همه کشور میره با تزار روسیه و قیصر آلمان و بیسمارک و ملکه ویکتوریا و اینا دیدار میکنه. اینا مهمه. از اون نظر که میگم میره چیزهای جدید رو میبینه. میره وین، اکسپو وین، اینه یه دوره‌ایه که نمایشگاه‌های بین‌المللی داره راه میفته. میره اونجا اونو میبینه، دستاوردهای جدید رو میبینه. اونجا غرفه هم داره ایران برای اولین بار. این سفرها چشم و گوش شاه رو باز میکنه. انتظار اینه که بتونه کمک بکنه برای پیشبرد اصلاحاتی که لازم بودنشون واضحه و تأخیر توشون دیگه واقعا داره به نقطه بحرانی میرسه. فاصله اروپای انقلاب صنعتی دیده و ایران ندیده دیگه الان فقط توپ و تانک و اینا نیست. جنسی که تو اروپا داره تولید میشه کیفیتش و کمیتش یه طوریه که وقتی پاش به ایران میرسه تولید کننده و کشاورز و پارچه باف ایرانی اینا همه مرخصن، تعطیلن، مگر اینکه بتونی با عوارض و گمرک مثلا کنترل کنی، نذاری برسه یا جلوشو بگیری که اونم واقعا نه اصلا بلدی، و نه اینکه اگرم بلد باشی توان و زورشو داری. برای همین اینا تحمیل میکنن ترجیحات خودشون رو. روس و انگلیس تحمیل میکنن. اینم یه جور نتیجه اون عقب موندگی فنی دیگه. نتیجه دیگه‌اش همینه که نمیتونی از معادنت بهره برداری کنی. نه تخصصش رو داری، نه پولش رو داری. باز اینجا راه حلی که پیدا میکنن راه حل تازه‌ای برای ایران اون موقع اینه که امتیاز یک منابعی رو بدن به یک سرمایه‌دار اروپایی. امتیاز دادن همونطوری که دولت امتیاز ولایات رو میداد به اسم تویولداری و اینا. امتیاز یه چیزی رو که یه کاری رو که میشه اینجا کرد ولی ما نمیتونیم بکنیم، نه بلدیم، نه سرمایه‌شو داریم، نه هیچی، ولی امتیاز اینو میتونیم بدیم به سرمایه‌دارای اروپایی، شرکت‌های اروپایی. شرکت یه چیز تازه‌ایه که اروپایی‌ها دارن باش کار میکنن و اینا. کانال سوئز رو تونستن باش درست کنن. ما دوست داریم اونا بیان شریک بشن اینجا، کمک کنن پروژه های زیرساختی اینجا هم انجام بشه، مثل راه آهن یا مثل کشتیرانی یا چیزای شبیه این. اینم ولی خب مسیر تازه‌ایه و همین اجرا کردنش هم یه آدمایی میخواد و یک بستری رو میخواد که اینها ندارن. در نتیجه بعضی وقتا میشه اینا برای تکنولوژی و سرمایه رفته بودن دنبال شریک دیگه، با اینکه قرارداد می‌بندن که نه تکنولوژی داره نه سرمایه داره و طرف ایرانی هم بلد نیست و تجربه نداره که چه کار بکنه چه کار نکنه. فسادم که تا دلت بخواد هست اصلا توی سیستمه. در نتیجه از این پروژه ها نه تنها چیزی در نمیاد بلکه اصلا عقب گرد هم میکنه. شکست این پروژه ها باعث میشه این صدر اعظم اصلاح طلب قاجار هم، یعنی دومین صدر اعظم اصلاح طلب ناصرالدین شاه هم بیفته، سقوط کنه و وقتی که میفته اون آونگی که داریم صحبتشو میکنیم دوباره تاب بخوره برگرده به سمت محافظه‌کاری و فعلا پیش بریم جلو تا ببینیم چی میشه. خیلی حرف درباره این امتیازنامه ها میشه و باید زد. مخصوصا مثلا میشه به راه آهن نگاه کرد. راه آهن یه چیزی که از زمان امیرکبیر دربارش داره صحبت میشه. ما یه بار قصه راه آهن در دنیا رو تعریف کردیم که چطوری شکل گرفت و جلو رفت. تو ایران هم دیدیم که تا بعد از مشروطه تا اوایل قرن 20 همچنان بحث سر این که بکشیم، از اینجا بکشیم تا اونجا بکشیم، میمونه تا رضا شاه میاد اجراش میکنه. و هر وقت هم درباره راه آهن حرف بزنی هنوز یک عده‌ای هستن که بیان بگن نه این راه آهن از این ور نباید میرفت اونور، از اون ور باید میرفت اینور، این الان غلطه، این به نفع اون شد. این یعنی پتانسیلش بود و هست که این بحثای یه قرن دیگه هم ادامه پیدا بکنه. و راه آهن چیزی که هیچ هم معلوم نیست واقعا چه دردی میخواد از مسلمین دوا بکنه و در نتیجه حمایت زیادی که نداره، هیچ کلی دشمن هم داره داخلی و خارجی، انجام نشه، اجرا نشه، بازم درست نشه، میتونست نشه. اونایی هم که دنبالش بودن حتی خوشنام ترین ها و اصلاح طلب ترین هاشون هم رشوه میگیرن، آلودن خیلی وقتا. یه نمونه است راه آهن، ولی بارها میاد توی دوره ناصری که خب اصلا هوا میشه، اصلا منتفی میشه، میمونه تا آخر دوره قاجار. هیچ یه تیکه راه آهن میکشن بین تهران و شاه عبدالعظیم که خب اصلا شوخیه در مقابل اون چیزی که لازم بود و اون چیزی که قرار بود بشه. اشتباه اگر فکر کنیم نتیجه این ناکامی ها و شکست ها فقط اینه که پروژه ها راه نمیفته، فقط راه آهن درست نمیشه. ته اینا به اینجا میرسه که شاه کلا فکر تغییر رو میذاره کنار. تقریبا میگه ناصرالدین شاه که من وزرایی میخوام که هیچی نفهمن، ندونن بروکسل شهر یا کلمه. و وقتی کار به اینجا میرسه دیگه اصلا امکانش نیست که بشه، دیگه شانسی هم نمیتونه بشه.
دیگه ناصرالدین شاه داره میشه نیرویی در مقابل هر تغییری. سر امتیازنامه ها چی میاد؟ امتیازنامه ها درخواست براش هست. یک دوره‌ای میشه که بریتانیا با سیاست تهاجمی میاد دنبالشون و 3 امتیازنامه رو هم نهایتاً میتونه بگیره. یعنی 3 امتیازنامه مهمی که خیلی میشنویم مال این دوره است. رژی تنباکو، امتیاز کشتیرانی در کارونه و امتیاز تأسیس بانک شاهیه. این هم دوره بسیار خاصیه، هم از این ور بریتانیا اگریسیو تهاجمیه، هم از اون ور ناصرالدین شاه صدر اعظم تازه‌ای داره به نام امین‌السلطان و ترکیب ایشون و سفیر جدید بریتانیا در ایران و اون فشاری که بریتانیا گذاشته بنبست امتیازنامه ها رو میشکنه. به قول امیر خادم توی پادکست ماجرای مشروطه، میشکنه بنبست رو. امین‌السلطان صدر اعظمیه که وقتی صدر اعظم میشه خیلی جوان، 30 سالشه، 4مین صدر اعظم رسمی ناصرالدین شاه بعد از امیرکبیر و نوری و مشیر سپهسالار. آدمای دیگه هم بودن ولی میگم اونا خیلی مهم نیستن و خیلی کوتاه بودن و اینا. و از چهره‌های خیلی مهم اواخر عهد ناصری و بعداً ابتدای مشروطه است. 25 سال در سطح بالای سیاسی ایران فعاله، ولی سیاستمدار بسیار ماهریه. از جوانی هم خیلی مورد توجه ناصرالدین شاه. زمان ایشون امتیازنامه ها ردیف میشه، سفر اروپا هم ادامه پیدا میکنه. 2 دوره دیگه سفرهای خارجی میره ناصرالدین شاه. یه سری چیزایی مثل عکاسی خیلی توجهش رو جلب میکنه. توی عکاسی ذوق خوبی هم نشون میده خودش. حالا گفتم خیلی ذوق هنری بالایی نداره و خیلی سلیقه فاخری نداره اینا. تو عکاسی عکسایی که خود ناصرالدین شاه میگیره عکسای خوبی هستن. به جز اینکه کمک میکنه و باعث میشه ما عکسای مهمی از اون دوره داشته باشیم. توی یه ویدیویی بعضی از عکساشو داستانشو تعریف کردیم. خودش هم عکسایی گرفته که به چشم من خوبن راستش. مخصوصا با عکس عکاسای دیگه اون دوره نگاه کنیم در دنیا قدر واقعیشون بیشتر معلوم میشه. دستور میده کتاب‌هایی از تاریخ اروپا و زندگی چهره‌های مشهوری مثل اسکندر و پتر کبیر و فردریک کبیر و کریستوف کلمب و ناپلئون و یه سری ادبیات عامه پسند و اینا رو ترجمه کنن. حالا به اینا واقعا خودش میخواد بخونه، خیلی جالبه. و تاریخ رو همونطوری میخونه که این قصه های عامه پسند رو میخونه. یعنی در شکارگاه وقتی که از شکار خسته شده مثلا شب خوابش نمیبره، اعتمادالسلطنه رو صدا میکنه سرگذشت اسکندر مقدونی براش بخونه. اینطوری داره تاریخ میخونه. ولی مشکل اصلی نیست که چطوری میخونه، مشکل اصلی نحوه استفاده شاه از ابزار و دانش نیست. مسئله اینه که اینا فقط و فقط برای مصرف شخصی شاهه. عموم مردم که هیچی، نخبگان جامعه هم دسترسی به این سوغات فرنگی ندارن. بجز دارالفنون که اونم از دوره امیرکبیر مونده و از اولین تلاش هاست برای اصلاحات دوره ناصری، نه یک مدرسه‌ای برای گسترش آموزش جدید درست میشه، نه حتی بین نخبگان مثلا آموزش میبینی که روال میشه، سرعتی میگیره، نه تلاش گسترده‌ای میکنن که دانشجو بفرستن خارج با علوم جدید آشنا کنن، نه کتابخونه‌ای درست میشه، نه کتاب مفصل ترجمه بشه مثلا مطالعه بشه. نه تنها نمیشه، حتی ناصرالدین شاه سالهای آخر به نظرش میرسه که این فکرایی که در اروپا رایجه واسه ایرانیا خطرناکه، ممکنه که خیال سودای جمهوری تو سر آدما بندازه. یادمون باشه اینا دوره‌ای که بعد از جمهوری دوم فرانسه است، قدرتمندترین پادشاه‌های اروپایی هم نگران گسترش افکار جمهوری خواهانه هستن و اینا. و ترس شاه بیراه نیست، ولی خب ترسیه که داره و باعث میشه که بگه کسی حق نداره بره اروپا. ممنوع میکنه سفر به اروپا رو برای رجال ممنوع میکنه، میگه فقط مأموریت‌های دولتی، به جز این نه. چیزهای دیگر هم تعطیل میکنه. میرزا ملکم خان به تقلید از لوژهای فراماسونی در اروپا یک مجمعی درست کرده به نام فراموشخانه. ارتباط سازمانی نداره با لوژهای فراماسونری اروپایی، ولی قراره مثلا یه جور کلوب روشنفکری باشه برای ایرانی‌ها. شاه اولش خوشش هم میاد، تشویقم میکنه اشرافو برن عضو بشن، ولی بعد احساس میکنه یه افکاری اینجا داره مطرح میشه که ممکنه باعث علاقه به تغییر بشه و میتونه این براش خطرناک بشه. نه تنها فراموشخانه رو تعطیل میکنه، ملکم رو تحت تعقیب میذاره. بعدن هم هر کسی تقاضایی داره که مثلا یه همچین انجمنی درست کنن، با چنان شدت و خشونتی رد میکنه. خودش میگه نمیخوام کس دیگری همچین فکری به ذهنش برسه. یه بار یه عده‌ای از جوونا با چند واسطه از طریق یکی از نزدیکان شاه تقاضای تشکیل یه چیزی میکنن شبیه حزب سیاسی، نه اینکه برن در برابر سلطنت و اینا بشینن توش بحث سیاسی بکنن. میگن غلط کردن، هم چه تقاضایی کردن. اونی که واسطه شده که این تقاضا رو مطرح کنن میگه اینو معرفیش کنین، نظمیه باش برخورد کنن. شاهی که داریم میگیم آدمی بود که متوجه دیگه تکرار نمیکنه کار خودش هم. یعنی بعد از یک مدتی به اینجا
میرسه، همونطوری که کار هر کسی که در قدرت طولانی مدت به اینجا خواهد رسید، حتی اگر ضرورت تغییر رو واقعا دیده باشه و حس کرده باشه. خب حالا بخوایم کم کم بریم سراغ بخش انتهایی ویدیو. ما عموما درباره ناصرالدین شاه وقتی حرف میزنیم حرف از ناکامی هاست، چیزایی که به دست نیامده، راه آهنی که کشیده نشده، مجلسی که درست نشده، مدرسه هایی که راه نیفتاده، اصلاحاتی که شروع نشده تمام شده، کارهای ناتمام، آونگی که رفته و آمده. اما چه کاری رو کرد؟ چه چیزی رو آورد که موند؟ چه تکنولوژی آمد توی اون دوره توی ایران؟ اینا هم سوالایی که میشه پرسید. چه تکنولوژی آمد توی اون دوره توی ایران و نرفت و اتفاقا مهمم بود؟ شاید یکی از معدود دستاوردهای تمدن فرنگی که واقعا ناصرالدین شاه کمک کرد به توسعه‌اش در ایران تلگراف باشه. تلگراف فرق داشت با اسباب بازی‌های شخصی شاه. چیزی نبود که شاه بتونه فقط خودش در دربار ازش استفاده کنه. اصلا فقط وقتی فراگیر میشد کار میکرد. چیزی نبود که شاه بتونه بشینه واسه خودش تو دربار باهاش بازی کنه، کیفشو ببره. ولی به درد شاه هم خیلی میخورد. میتونست فرمانها رو به سرعت به اطراف کشور بفرسته، اخبار مملکت رو از ولایات سریع بگیره. یعنی کاربردش برای اون کاری که میخواست، تمرکز و قدرت، خیلی زیاد. حالا کاربردهای عمومی دیگری هم داشت، ولی اون چیزی که به درد شاه میخورد همین قسمتش بود. فقط هم ناصرالدین شاه نبود، انگلیسی ها هم خیلی احتیاج داشتن که خط تلگراف وصل باشه، بتونن اخبار رو از منطقه به کشورشون سریع برسونن. یه چیز خیلی جالبی خوندم سر جنگ هرات، وقتی انگلیسی‌ها جنوب ایران رو میگیرن که به ایران اولتیماتوم بدن، یک مذاکراتی هم در جریان بین هیئت ایرانی و انگلیسی. حالا مذاکره دارن میکنن، از اونورم همزمان دارن عملیات نظامی میکنن در جنوب ایران که مثلا به ایران فشار بیارن که سر میز مذاکره امتیاز بده. ولی مشکل اینه که در جبهه جنگ پیشروی سریعه، ولی اخبارش چند هفته بلکه چند ماه طول میکشه برسه به پایتخت‌ها. بعد پایتخت‌ها بخوان فکر کنن، دستوری بدن به هیئت مذاکره کننده، بعد اینا بخوان با هم مذاکره کنن. یعنی یک تأخیر، دیلی خیلی زیادی داره. از یه جایی به بعد دیگه عملیات نظامی واسه خودش داره ادامه پیدا میکنه. هیئت‌های دو طرف هم دارن مذاکره میکنن، چونه میزنن بدون توجه به اوضاع جنگ، به خاطر نبودن تلگراف. اینا شبکه تلگرافی که در ایران میاد در دوره ناصرالدین شاه خیلی هم تکنولوژی روزه. یک دهه بعد از اینکه در اروپا و آمریکا رواج پیدا کرده، تو ایران هم راه میفته و نسبتاً سریع، حداقل نسبت به بقیه دستاوردهای اون دوره، نسبتاً سریع در ایران فراگیر میشه. این یکی از دستاوردهای اون دوره است که واقعاً میاد و واقعاً هم میمونه و استفادهش هم به همه میرسه. یه چیز دیگری که از حاصل این آشنایی و سفرهای خود ناصرالدین شاه و رجال به اروپا است، تغییراتی که توی شهر تهران به وجود میاد. بناها و ساختمانایی که میسازن، هم تغییراتی که در شکل شهر میدن. یک جاهایی مثل تکیه دولت که مثلا حالا برای یکی از سنتی ترین آیین‌های مذهبی میسازنش، واسه تعزیه میسازنش، ولی نگاش که میکنی الهام گرفته از اپرا هال‌ها و بناهای بزرگی که اون موقع تو شهرهای اروپا میساختن. یا ساختمانی که بعد از انقلاب مشروطه میشه اولین ساختمان مجلس. این ساختمان برای مجلس که ساخته نشده طبیعتاً، چون مجلسی که وجود نداشته، ولی این ساختمون رو میرزا حسین خان سپهسالار با الهام از مجلس عثمانی واسه خودش ساخته. بعد از مرگش ناصرالدین شاه بالا کشیدتش، گرفتتش واسه خودش، و بعدن ساختمونی که اتفاقا اولین مجلس ایران هم توش برگزار میشه و حالا داستانش رو واقعا باید جای دیگه گفت. ولی یه دفعه دیگه هم من گفتم، برای من جالبه که چون مجلس یه چیزی که تا وقتی وجود نداشته نیاز به ساختمونش هم نیست، وقتی اولین بار درست میشه اینکه چه ساختمونی رو براش استفاده میکنن مهمه و بعدن هر ملتی کی به اینجا میرسه که ساختمانی برای مجلسش میسازه. برای من خیلی جالبه. اولین مجلسایی که تو ایران شکل میگیرم توی اون ساختمونی که زمان ناصرالدین شاه ساخته شد، ولی خب ساختنش ربطی به ناصرالدین شاه نداشت. خود شمس‌العماره هم که ساختمان خیلی معروفی و داستان داره و اینا، اینم در زمان ناصرالدین شاه در ضلع غربی کاخ گلستان میسازن. اونم باز یک تلفیقی از معماری ایرانی و غربی، چشمانداز خوبی هم داره به خیابان ناصریه. ناصریه خیابونی که برای دوره رضا شاهشون اسمان همه رو بعد عوض میکردن. رضا شاه خیلی هم از ناصرالدین شاه بعدش میومد، ناصریه رو اسمش رو بعد عوض میکردن، چون همینه دیگه، وارد یه بخشی از تاریخ که ما خوشمون نمیاد حذف بشه. اون خیابونم عوض شد ناصر خسرو، ولی در واقع با اشراف به خیابون ناصریه ساختمون شمس‌العماره ساخته
ساخته شد، به یک عبارتی اولین آپارتمان‌های تهران و اون خیابون هم واقعا یکی از زیباترین خیابون‌های تهران بود. کلاً چون دوره سلطنتش طولانیه، زمان هست برای اینکه ساختمون‌ها رو بسازن و بجز اینکه خود شاه علاقه داره به هنر و اینها، باعث میشه که آثار معماری و شهرسازی مهمی ساخته بشن توی این دوره. بعضیاش فقط برای اینکه شاه و درباری‌ها و اینا استفاده کنن، مثل کاخ اشرت آباد برای اشرت واقعا درست شده، یا بناهای کاخ گلستان که در دوره ناصرالدین شاه بهش اضافه شده، مثل تالار آینه و اینا واقعا هر دو از مهمترین آثار معماری معاصر ایرانی هستن. بعضیا مثل لاله‌زار، مثل ناصریه، مثل میدون توپخونه، مثل میدون ارگ، اینا برای استفاده شاه استفاده نشده. البته که نقش پروپاگاندایی داره، ساخته شده که شکوه سلطنت رو نشون بده، ولی یه جایی که مردم میرن تفریح میکنن. اصلا با این چیزا تهران شبیه تر میشه به شهر قرن 19 که مشابهش رو ناصرالدین شاه اروپا دیده. واسه همینه که لاله‌زار میخواد، واسه همینه که میدون توپخونه رو میسازن و دوره مهمیه برای تهران. جمعیت تهران زیاد شده، بالاخره تهران یه حصار طهماسبی داشته، یه حصار و خندقی که دوره شاه طهماسب دور شهر کشیده بودن، دیگه اون جواب این جمعیت رو نمیده. اون حصار شاه دستور میده خراب کنن، خندق رو پر کنن، شهر بزرگ میشه، توی حصار جدید خیابون کشی میکنن، شمرون رو که ییلاق و تفریحگاه شاههای قاجار بوده توسعه میدن، کاخ صاحب قرانی بنایی که به اسم خودش در نیاوران میسازن، صاحب قرانی است دیگه، مال صاحب قرانه که صاحب قران خودشه. در دوره مظفر نتیجه فرمان مشروعیت هم تو همین کاخ صاحب قرانی صادر میشه. خیابان‌های اصلی شهر تو این دوره سنگ فرش میشن. شهر تهران اصلا ظاهرش در دوره کوتاهی تغییری میکنه که واقعا سالها و دهه‌ها نکرده بود، خیلی عوض میشه و این جالبه چون همزمان با یک سری تغییرایی در شهرهای مهم اروپایی و اثر مستقیم اون تأثیرات و حاصل آشنایی شاه و البته اعیان دیگه است با شهرسازی متفاوت و شهرهای اروپایی. فقط هم شهر نیست دیگه، وقتی شهر میخوای بسازی حالا نقشه برداری لازمه. نقشه برداری تا اون موقع تو ایران کسی یاد نمیگرفته. اصلا زمان جنگ‌های ایران و روس ایرانیان نقشه دقیق میدان جنگ رو ندارن، ولی اون موقع حالا نقشه برداری آمده. نقشه تهران رو بعدن یکی از فارغ التحصیلای دارالفنون میکشه اصلا. ولی نکته اینه که طولانی شدن سلطنت ناصرالدین شاه باعث میشه که از نظر ساخت و ساز یک دوره مهمی در تاریخ معاصر ایران شکل بگیره. شهر هم تغییر فیزیکی بکنه و هم تغییرات دیگری. واقعا یک نمونه منحصر به فرده. حالا منحصر به فرد هم اگه نه، یکی از اندک تغییرات مهم و ماندگار این دوره طولانیه. به نظرم اینطوری باید گفت. و یه نکته‌ای توش هست، بجز اینکه حالا جالبه و از اثرش از فرنگ اومده و شاه علاقه داشته و ساختن اینا، یه نکته خیلی جالبی توش هست. این کارا رو تونستن پیش ببرن، خواستن و تونستن پیش ببرن. شاید به خاطر اینه که ساخت و ساز یک چیزیه که خیلی به کسی بر نمیخوره. یعنی اون موقع دیگه محافظه ترین لایه‌های جامعه هم جلوی این قسمت کار رو نمیگرفتن. همه خوششون میومد شهر قشنگتر بشه، آبادتر بشه، ساختمونا بهتر بشن. اینو دیگه واقعا باهاش مشکل نداشتن، حداقل اون موقع میگم نداشتن. مخصوصا که حالا بناهای دیگری که میساختن، بناهای مذهبی رو هم، مسجدها رو هم، عتبات آرامگاهایی که برای شیعیان مقدسه رو هم، اینا رو هم براشون یا درست میکردن یا اعتبار میدادن، یه کاری میکردن. بالاخره هم عوام، مردم و هم روحانیون اینا خوششون میومد، استقبال میکردن. بالاخره همه این ساخت و سازها چه مذهبی چه غیر مذهبی یه جور پروپاگانداست، یک جور نشان دهنده شکوه و عظمت ذل الله و سلطان صاحب قران هست. خیلی چیزای دیگه تغییر دادنش برای گروه‌های محافظه‌کار مشکل ایجاد میکنه، اصلا بر خود شاه مشکل ایجاد میکنه و این یه تناقض بزرگ دیگه. این تغییری که در اروپا اتفاق افتاده از یک سری اندیشه‌های آمده که سازگار نیستن، نه با اون سنت‌ها و خرافاتی که شاه خودش داره و واسه هر کاری دنبال استخاره و طالع سعد و نحس و اینا میره سازگارن، نه با اون اقتدار الهی سلطان میسازن. شاه بعدش نمیاد وضع مملکتش بشه اروپا، میفهمه که اینجا هیچی سر جاش نیست. یه جاهایی وقتی خیلی کلافه میشه و میبینه کاری از دستش بر نمیاد، میگه کاش کثافت نجاست ایران رو به کس دیگری میدادن، به من نمیرسید. یه جایی وقتی از اروپا برگشته، رجال دربار رو جمع میکنه، بهشون میگه که چتون شماها، چرا وضع مملکت اینه؟ اعضای پارلمان انگلیس چیشون از شما بیشتره؟ اونا هم مثل شما آدمن، اونا هم ریش دارن. همه پارلمان اون موقع ریش داشتن،
یعنی مرد بودن. میگه چرا اونا مملکت رو اینطوری اداره میکنن شما اینطوری اداره میکنید؟ از این به بعد دیگه فقط جمع میشید، فقط کار، فقط رسیدگی به امور مملکت. انگار مثلا بگی رسیدگی به امور مملکت، دیگه همه رسیدگی به امور مملکت میکنن. بعد بعضی از آدمایی که بهش نزدیکن توی خاطراتشون میگن که ما چه بگیم، چطور بگیم؟ شاه انگار نمیفهمه که مشکل اصلی اینه که همه قدرت دست شماست. کسی نمیتونه مملکت رو مثل اعضای پارلمان انگلیس اداره کنه. وقتی شاه میخواد همه کاره باشه، وقتی خودش همه بار تغییر رو میخواد یه تنه ورداره، اگرم خیلی اهل تغییره. درسته که تغییر میخواد بده و مخالفت هست اینا، ولی وقتی تنهایی میخواد وایسه معلومه که پیش نمیره. بعدش هم بدون فکر جدید با اون سرکتاب باز کردن و رمل و استرلاب و ملیجک آوردن و حرمسرا درست کردن و معلومه که نمیشه اون کارا رو کرد. اینکه شما بگی هر کسی میخواد با اندیشه جدیدی فکر کنه رو پدرشو بدیم بسوزونن و رجالی میخوام که فرق کلمپیچ و بروکسل رو ندونن و امیر کبیر رو خفه کنم و میرزا حسین خان سپهسالار رو اینطوری دکش کنم و خب معلومه که اینطوری کشورت به جایی نمیرسه. این تناقض‌ها، این البته خطرات مسیر تغییر برای خود شاه، اینا هست که نهایتاً باعث میشه که بعد از یه مدت رفتن آمدن بگی آقا من اصلا بیگدار به آب نمیزنم، من میشینم سیاست خلاصه میشه برای من در برقرار کردن موازنه بین همین افراد صاحب قدرت و ثروت انقدری که هستن و دربارم و اینا، و تو اینکه این شکاف موجود بین قدرت‌های اروپایی یه بندبازی بکنم، به جای اینکه فکر کنم به آموزش عمومی و نخبگانی تربیت کردن و اینها، برم با این اسباب بازی‌های دوربین عکاسی و کتابایی که اعتماد السلطنه واسه مثلا پر کردن اوقات فراغتم برام ترجمه میکنه با اینا مشغول باشم که به درد شاه میخوره ولی به درد مردم نمیخوره. من راستش دوست داشتم این ویدیو طور دیگری بشه اولش وقتی بهش فکر کردیم، ولی وقتی که شروع کردیم به نوشتن جای دیگری رفت و بعد دیدم که این ناگزیره. واقعا اگه ویدیوی خوبی درباره این دوره میخوایم بسازیم همین میشه. نرسیدیم درباره شخصیت ناصرالدین شاه صحبت کنیم، نه که نرسیدیم، اولویت ندادیم بهش، اینجا ترجیح دادیم درباره دورش و فرآیندهای مهمش صحبت بکنیم، به خاطر اینکه ناصرالدین شاه رو میشه نماد دوره قاجاریه دونست. 130 سال قاجاریه روی کار بودن، 48 سالش ناصرالدین شاه و هم طولانیه هم دوره حساسیه. سرعت تغییرات در غرب، سرعت فاصله گرفتن با ایران خیلی زیاد شده. تو این دوره‌ای که داریم صحبت میکنیم دیگه فقط غرب نیست، ژاپن هم هست و اینا دارن فاصله میگیرن. ایرانی‌ها اول قرن 20 که چششون یهو باز میشه میگن ژاپن روسیه رو شکست داد، میگن چی شد همچی شدش مال همین دهه‌های قبل که ما مشغول ملیجک بازی بودیم، اونا داشتن کارهای دیگه میکردن. اگر وضع دنیا اینقدر سریع تغییر نمیکرد، شاید قاجاران میتونستن به همون سبک قدیمی حکومت کنن بر جامعه کلنگی، اما این تغییرات از جهات مختلف کاری کرد که دیگه به اون سبک قبلی حکومت کردن غیر ممکنه. جایگاه ژئوپلیتیک ایران یه طوری بود که شده بود زمین بازی قدرت‌های بزرگ. حفظ یکپارچگی سرزمینی، تمامیت ارضی ممالک محروسه ایران خودش کار سختی بود. حفظ استقلال سیاسی و تأمین منافع ملی به مراتب کار سختری بود. میتونیم بگیم از عهده اولیه تا حدود قابل قبولی برآمد، از عهده دومی و سومی هرگز. بعد بجز این، حتی وقتی که این قدرت‌ها از راه‌هایی که نسبتاً صلح‌آمیزتر هم بود، مثلا تجارت، حتی وقتی از این راه‌ها سعی کردن ارتباطشون رو با ایران زیاد کنن، تفاوت انقدر زیاد بود که قدرت تولیداتی که وارد بازار داخلی ایران می‌کردن یه طوری بود که تجار و صنعتگر ایرانی ورشکست می‌شد. و این نکته مهمیه وقتی که یه خورده با لنز بازتر نگاه بکنیم، از قرن 16 میلادی شروع کنیم به نگاه کردن، از وقتی که عصر اکتشاف شد، از وقتی که اروپایی‌ها زدن به دریا و رفتن و راه‌های جدید به آسیا و به چین و هند پیدا کردن و دیگه ایران سر مسیر نبود و یه جورایی از نقشه دنیا حذف شد، از اون نقش باستانیش جدا شد، مخصوصا تو اون بازه‌ای که این نقش باستانی از بین رفت و نفتم هنوز نیامده که نقش جدیدی بخواد تعریف بشه. اهمیت ایران از موقعیتش میاد کنار هند و کنار شوروی. واسه انگلیس مهمه که مواظب باشه که دست روسیه نیفته که منافع هندش تهدید نشه. واسه شوروی، واسه روسیه مهمه که بتونه اینجا رو دسترسی داشته باشه، یا فشاری به انگلیس بیاره یا خودشو به خلیج فارس مثلا برسونه. و این میاره جلوی چشم، تفاوت رو میاره جلوی چشم. بجز این ایرانی‌ها هم دارن میرن خارج و میان. حالا قبل از ممنوعیت بیشتر می آمدن، بعد از ممنوعیت کمتره، ولی
میرن میان و میبینن و این گزارش‌ها برمیگرده. ما یه ویدیو داریم درباره این که روشنفکران قبل از مشروطه چی مینوشتن، اونجا کامل توضیح داریم، یعنی کاملتر توضیح دادیم. فیلم حاجی واشنگتن رو دیده باشین، اون مثلا اولین سفیر ایرانه که رفته آمریکا، مال همین دوره ناصریه دیگه. این ارتباطا رفتن اومدن متوجه میکنه جامعه رو که آقا دنیا خیلی عوض شده با دنیای ماها. میرن حیرتنامه مینویسن و مدام افسوس میخورن که آقا این چه، اون اگه اون مملکت این چیه، اگه این زندگی اون چیه. اولش حیرتنامه است، بعد از یه مدتی شروع میکنن طبعا به اینکه چطوری میشه این عقب ماندگی رو جبران کرد و جایی که حکومت مردم رو رعیت خودش میبینه، طبعا مردم هم همه این تفاوت رو از چشم دولت میبینن. هر چی تفاوت هست تقصیر حکومته. ما که رعیتیم، که ما که کاری نمیتونیم، ما که واقعا آزادی عملی نداریم. که نخبگان رو بذاریم کنار، جامعه خودش درگیر خرافات و تعصبات و همه اینها هست، ولی میفهمه که دنیا داره جور دیگری جلو میره و اداره میشه. واسه همینم خیلی زود انواع فکرهای تغییر خواهانه و تحول خواهانه اصلاحی و انقلابی میاد با همین مسافرت کرده های فرنگ و روشنفکرا و اینایی که از تو دستگاه اداری در آمدن و حتی با کارگرایی که رفتن این ور اون ور دارن کار میکنن، دارن کار کارگری میکنن، میرن قفقاز ایرانیا کلی کار میکنن. از همونجا اینا با اندیشه های چپی آشنا میشن که داره اونجا شکل میگیره. اونا رو میان اولین جرقه اندیشه های چپ و اندیشه های آنارشیستی از شمال غرب ایران وارد ایران میشه. اندیشه حکومت قانون همین موقع با کسایی که مثلا در فرانسه با انقلاب فرانسه آشنا شدن، در عثمانی اصلاحات رو دیدن، با اینا وارد ایران میشه و جامعه تا میشنوه تشنه هم هست، جامعه مشتاق هم هست، میفهمه و دوست داره تصویر رو که اونا میسازن و اینو میخواد. حالا اینکه چقدر این برداشت‌ها دقیق بود، چقدر شدنی بود یا نه، اینا واقعا موضوع بحثی است. مسئله اینه که واقعا حکمرانی به شکل قبلی غیر عملی بود. همه دیگه میدونستن غیر عملیه. ناصرالدین شاه هم میدونست. سفیر انگلیس میگه خودش هم نیمه فرنگی شده و میگه دوست داشت که این تغییراتی بده. بر ما هم واضحه. دوباره اگه از اولش نگاه کنیم، با امیرکبیری شروع کرد که ظرف 3 سال خب خیلی از اون شلخته بازی‌ها و اون فسادی رو که رسم دربار بود جمع کرد. ولی خب این جمع کردن مقاومت‌های ایجاد کرد و هر بار که دوباره شاه سعی کرد مسیر اصلاحات رو بره، یا همراه شد با اصلاحات، یا سعی کرد خودش بگیره دستش، یا از ضرورت شروع کرد با کمک یک صدر اعظم اصلاح طلبی یا تنهایی، به همون واکنش‌ها با دوباره رسید و دوباره همون بازی رو تکرار کرد تا یه جایی که دیگه این آونگ انقدر رفت و اومد، گفت آقا من تصمیم نهاییمو گرفتم. تغییر خوبه ولی هزینه‌هاش به فایده‌هاش نمیارزه. میگم گفت، یعنی برداشت من اینه که به اینجا رسید و این رو تصمیم گرفت و گفتش که من همین مأموریت غیر ممکن رو ادامه میدم. وضع موجودو که میدونم چقدر خرابه همین رو ادامه میدم و واقعا هم آخرش جونش رو سر همین گذاشت. داشت آماده میشد جشن‌های شکرگزاری 50مین سالگرد سلطنتش رو بگیره. تو شاه عبدالعظیم ترور شد. میرزا رضای کرمانی کشتش. یک تاجر خرده پایی که با سید جمال اسدآبادی ارتباط داشت، تحت تاثیر افکارش بود و به این نتیجه رسیده بود که باعث و بانی این وضع مملکت خود شخص شاهه و اینطوری شاهی که یک بار در جوانی از تروری به دست بابی ها جان به در برده بود، این بار گله ششلول میرزا رضا رو گرفت تو قفسه سینه و جا در جا مرد. میرزا رضا هم بعدن تو بازجوییاش گفتش که مدام دور و برش تو این 50 سال آدمای مفخر و طفیلی پرورش داده بود، من ریشه رو زدم. ریشه رو که بزنی شاخه ها خودش میافتن. به اینکه حرفش درستی یا غلطه نداریم، ولی اون تغییری رو که شاه ازش صرف نظر کرده بود میدونیم که خودش میدونست که باید انجام بشه و نکرد. حالا اگه میکرد سرنوشتش آیا فرق میکرد نمیکرد دیگه، اینا غیر ممکنه جواب دادنش، ولی کاری رو که میدونست باید بکنه انقدر نکرد تا خودش به این وضع افتاد و کمی بعد از مرگش هم با انقلاب مشروطه اون تغییرات به جانشینش تحمیل شد. این ویدیوی ما ویدیوی طولانی، ما فکر میکنم طولانی ترین ویدیویی باشه که تا حالا ساختیم. من امروز صبح شروع کردم به ضبط این ویدیو، الان دیگه شب تقریبا که داره تمام میشه. این ویدیویی بود درباره ناصرالدین شاه و درباره ایران ناصری، ایران عصر ناصری و یک نگاه دیگه است برای سردرآوردن از ایران قرن 19. یا به قول آقای امانت که من ارزیابی ایشون رو از ناصرالدین شاه خیلی جالب میبینم، این قسمت ارزیابیش رو میگه که من کتاب ناصرالدین شاه رو نوشتم که این سوال رو جواب بدم که نهاد سلطنت در ایران چطوری کار میکرد. خیلی جالبه. جمله اول کتاب قبله عالم که کتابی درباره ناصرالدین شاه
میگه این کتاب درباره نهاد سلطنت در ایران نوین است و من این حرفو خیلی جدی میگیرم. از کسی که میدونم خیلی درباره این دوره کار کرده و میدونه و اینا، خیلی گوشم تیز میشه وقتی که این آدم میگه که مطالعه ناصرالدین شاه مطالعه اینی که نهاد سلطنت چطوری کار میکنه. میفهمم درباره دوره خاصی داریم صحبت میکنیم، هر دوره خاصیه، واقعا هر دوره‌ای بر خودش خاصه، ولی درباره آدمیه که در طول حکومتش از یک ولیعهد اینسکیور یا به بیان قشنگ آقای کامشاد ناایمن، از یک ولیعهد ناایمن تبدیل میشه به یک شهریار نوجوان آشفته و بعد در دهه بعدی عمرش پادشاهی میشه بسیار مسلط به حکومت و به سیاست خارجی مملکت. دیگه قاجاریه با اون امکانات و اوضاع چقدر بهتر از این میتونست ارائه بکنه نمیدونم، واقعا نمیدونم. از یه نظر دیگری هم موقعیت ناصرالدین شاه بسیار مهمه. اینجا هم وقتی میایم فکر میکنیم ناصرالدین شاه چه کار کرد، رضا شاه چه کار کرد، محمد رضا شاه چه کار کرد، سوالایی که من فکر میکنم این ستا رو باید زیاد درباره روشی که اینا تصمیم گرفتن برخورد بکنن با مسائل باید زیاد فکر بکنیم. ولی جالبه به اینم حواسمون باشه ناصرالدین شاه یکی از اولین مواجهه‌های ایران با مسئله تجدد و مدرنیته و این مواجهه‌ایه که ما خوشمون بیاد یا نیاد هنوز توشیم، هنوز مسئله‌مون رو باهاش حل نکردیم. ملت ایران هنوز با این مسئله درگیره. از نظر من متاسفانه یکی هم ممکنه بگه خوشحالم که این مسئله برای ما هنوز حل نشده. ما یک کتابی توی پادکست پلاس کار کردیم توی همین فصل 6 استراتژی‌های توسعه در ایران. کتابه داره همین رو نگاه میکنه، بهش میگه این سوالی بود که عباس میرزا پرسید که چرا ما پیشرفت نکردیم و دیگران پیشرفت کردن. چون مسئله نیست که ایران یه کاری کرد پیشرفت نکرد، مسئله اینه که دیگران یه کارایی کردن که پیشرفت کردن. اونه که یه خورده عجیبه. ولی سوالیه که از اون موقع روی میز کمی اندکی از اصحاب قدرت در ایران بوده و الان 200 سال که میگذره هنوز روی میز هست. هنوز عباس میرزا اگه بلند شه میگه جواب این سوال ما رو شما پیدا کردین، ما هنوز مطمئن نیستیم جوابو پیدا کرده باشیم و واقعیتش هم اینه که هنوز باهاش درگیریم. ملت ایران با این مسئله هنوز درگیر. ولی امانت میگه ناصرالدین شاه فقط موازنه روسیه و انگلیس رو نداره که برقرار کنه، موازنه سنت و تجدد رو هم داره. این خیلی حرف جالبیه. نشون میده که چرا حکومت بر ایران هی داشت کار پیچیده تری میشد، سیاست ورزی داشت هی کار دقیق تری و سخت تری میشد و اون حکومت دستگاه قاجاری نه به خاطر اینکه قاجار بودن، نه به خاطر اینکه ایلیاتی بودن، اصلا دیگه اون سیستم حکومتی ظرفیت اینکه این همه مسئله رو حل کنه واقعا نداره. خیلی الان برای ما خیلی واضحه که نداره، ولی خب ما دید پسنگر تاریخی داریم نسبت به اون موقع و میفهمیم که واضحه نداره. زمامدار ایران از اول قرن 19 یهو دیدی که 2 امپراتوری قوی اومدن دم مرزش و میفهمی که یه کار مهم برای اینکه بتونه جایگاهش رو حفظ کنه اینه که بین این 2 موازنه کنه، یه تعادل پایداری درست کنه که خودش هم توش بتونه زندگی کنه. این خودش کار سختیه. از دوره ناصری یک تعادل دیگه هم مسئله میشه، اونم سنت و تجدد. در برابر غرب چه کنیم؟ به این آتیش داغ چقدر نزدیک بشیم که هم گرم شیم هم نسوزیم؟ این سوال بنیادیه که با تجدد چه کنیم همچنان هست، روی میز هست. مسئله جامعه ایران باهاش مشخص نشده و این یه سوالیه که زمامداران ایران قبل از ناصرالدین شاه نداشتن رو میز، به خاطر اینکه در عهد باستان که نبود همچین سوالی، در دوران اسلامی همچین چالشی نبود، شیوه حکومتشون یه همچین رقیبی نداشت. مثلا پادشاه میگفتن باید حالا عادل باشه، ظلم نکنه. همه این اندرزنامه‌ها این بود که در حق رعیت ظلمی نکنه، کسی نمیگفت استبداد نکنه. این اصلا رقیبی براش وجود نداشت. از دوره ناصری این مسئله میاد روی میز، اینکه گروه‌های دیگر جامعه باید بیان قدرت بگیرن هم میاد روی میز، اینکه ما باید از این ریشه‌های سنتی یه جاهایی شل کنیم بتونیم فاصله بگیریم هم میاد روی میز، به چیزای به فکرای دیگه فرصت جلو اومدن بدیم هم میاد روی میز. و از اون موقع تا امروز که 200 سال تقریبا ازش میگذره، جامعه ایران و گروه‌های مختلفی توش آمدن، قدرت گرفتن، دارن جواب خودشون رو به این سوال ارائه میدن و امتحان میکنن و این موضوعیه که از اون موقع شروع میشه. برای همین اون موقع به نظر من مهمه چند ساعت دیگه میشه و خوبه که درباره ایران قرن 19 حرف زد. ما هم حتما این کارو میکنیم، به اون دوره برمیگردیم، به کارهای کرده و نکرده ناصرالدین شاه برمیگردیم. من فکر میکنم از مهمترین کارهایی که میشد انتظارش رو داشت که بکنه و نکرد آموزشه، تغییر در نظام آموزشه. به خاطر این میگم میشد که معلومه که این مشکل رو شناسایی کرده بودن، چون امیرکبیر این کارو شروع کرد ولی ادامه پیدا نکرد. آموزش در ایران محدود موند
تا حد زیادی به درس‌های دینی، یعنی کسی می‌خواست درس بخونه باید میرفت تو سیستم آخوندی درس می‌خوند. درس و مدرسه و دانشگاه به شکل دیگه بسیار کم و محدود بود. و این چرا مهمه؟ نه فقط به خاطر خود درس و علم و اینا، به خاطر اون مهم هست، ولی اینم هست که درس خوندن میتونست باعث پیشرفت آدم بشه. دوره‌ای که دونستن میتونه سرمایه‌ای بشه و باعث سوشال موبیلیتی بشه، آدما برن از یک طبقه به طبقه دیگری. و با درس خوندن آخوندی این اتفاق نمیافتاد، به خاطر اینکه میتونستی شما آخوندهای بسیار بسیار پولداری وجود داشتن که در رأس هرم بودن، ولی اون رأس هرم خیلی نوک قله بود، خیلی کم بودن دیگه. اونا خیلی باید تشکیلات بزرگی می داشتن که اون تشکیلات عموما وراثتی منتقل میشد به فرزندشون، میمون توی بیت خودشون اصطلاحاً میمون. این که بتونن آخوندهای دیگری، کسای دیگری برن مثلا درس بخونن و بیان بالا برسونن خودشونو به مقامی و از نظر اجتماعی به جایی و اینا، امکانش خیلی کم بود. فضای کسب دانش تک قطبی بود به یک عبارتی. تقصیر ناصرالدین شاه نبود، ساخته ناصرالدین شاه نبود، اصلا از قبل از ناصرالدین شاه زودتر در قرن 19 در واکنش به همین بود که جنبش بابیه قبلتر از اون شیخیه اینا شکل گرفته بود. ولی در زمان ناصرالدین شاه بجز تلاش‌های کوچک دیگری که بعد از امیرکبیر شد و حالا خود دوره امیرکبیر، ما واقعا کار خاصی در این زمینه ندیدیم. در حالی که حالا از پروس و اتریش بگذریم که 100 سال قبلش مدرسه رفتن رو برای همه اجباری کرده بودن، توی ویدیوی وین و ویدیوی تاریخ آلمان گفتیم. از اونا که بگذریم، روسیه و عثمانی همین عصر ناصری شروع کردن آموزش عمومی رو در ایران، ولی این هم موند تا بعد از مشروطه و تا قرن 20. برگردیم یه بار دیگه به اون سوال اول ویدیو پرسیدیم که از ناصرالدین شاه قاجار چی میدونیم. من 3 تا تصویر از ناصرالدین شاه بهتون بدم به نقل از آقای امانت. هر 3 تا به شکلی بازتاب روح یک زمانه ایه. یکی تصویری که عموم ما ازش داریم امروز که به هر کی بگی ناصرالدین شاه بیشتر میره تو فاز صفا و مسخره بازی و سرسره و مثلا عیش و عشرت و اینها، که این خیلی متفاوته با تصویری که کمی بعد از مرگش در جامعه ازش ساختن. شاه شهید، تصویری که ساخته شد شاه شهید بود، شاهی بود که ترور شده بود. و این باز فرق میکنه با تصویری که زمان خودش وجود داشت. سلطان مستبد بود. ما یه شاه مسخره بازی و پرتو اینا میشناسیمش، سلطان مستبد یه چیز دیگه است، شاه شهید یه چیز دیگه است. و اینا همه روایت‌های تاریخی هستن، بستگی داره که کجای تاریخو بخونیم. برای همین ما تلاش میکنیم که دیدمون رو باز کنیم، جاهای مختلف تاریخو ببینیم، حرفای متفاوت و نگاه‌های مختلف رو ببینیم که یه خورده این نگاهمون به واقعیت نزدیک‌تر بشه. گفتم ناصرالدین شاه یک پادشاهیه که اراده به تجدد داره، تمایلش رو داره، دلش میخواد حداقل یه زمانهایی، و هیچ الگویی هم نداره بهش رجوع کنه، چون جامعه ایرانی هیچ تجربه مشابهی نداره. و واقعا یک نگاهی هم به این ور اونور میکنه، میترسه که حالا ما اگه راه آهن کشیدیم از دستمون در نیارن تیکه‌ای رو، اگه اینجا آباد بشه خواهان بیشتری پیدا نکنه بخوان از دستمون در بیارن. تجربه عثمانی رو میبینه، مصر رو میبینه، جاهای دیگر رو میبینه، حواسش خیلی به ریسکاش هست و حرکتش برای همین از جمله برای همین آونگیه. و یه جایی هم دیگه عملا انگار خیال تجدد رو از سر بیرون میکنه و میچسبه به همون عشرت آباد و سفن فرنگ و اینها. عجیبه که ناصرالدین شاه اونقدری که فکر میکنیم از ما دور نیست. بین ترور ناصرالدین شاه و شروع پادشاهی محمد رضا شاه کمتر از 50 سال فاصله است. فاصلهش یه چیزیه مثل فاصله ما با انقلاب، با پایان پادشاهی محمد رضا شاه. و تو اون 50 سال، تو اون کمتر از 50 سال، جامعه ایران خیلی تجربه های سنگینی کرد. حالا از جنگ‌های جهانی و اشغال و کودتا و اینا صحبت نمی‌کنم، از همین حرکت‌های صحبت می‌کنم که در جهت مدرنیزاسیون انجام شد. به خاطر اینکه رضا شاه مسئله‌ای که روی میزشه خیلی شبیه به مسئله‌هایی که روی میز ناصرالدین شاه، خودش رو وارث کارهای نکرده اون می‌بینه. خیلی هم میگن بعدش میومد رضا شاه از ناصرالدین شاه، که اگر اون این کارا رو شروع کرده بود، اگر اون به اندازه کافی پایداری نشون داده بود، شاید کار به اینجا نمی‌کشید. اما ایران اول قرن 20، ایرانی که رضا شاه توش سر بلند میکنه، اون مسیر رو دیده، بعد تجربه مشروطه رو هم دیده و از نتایج هیچ کدوم هم راضی نیست. و شاید اینه که این بار میره سراغ یک مسیر جدیدی و راه تازه‌ای. امیدوارم ما بتونیم اینا اینطوری نگاه کنیم. اینا به صورت تکمیل کننده هم دیگه، به صورت یک دو امدادی از اون موقع تا حالا. بالاخره این مسیری که ما اومدیم، هر کسی با خیلی کاستی هر دوره یه مقداری پیش رفت.
ببینیم چیا ازش یاد گرفتیم، چیا ازش برامون مونده. لازمش اینه که یک فضایی باشه که بشه یه مقداری کمتنش نگاه کرد، یک نگاه تطبیقی و نگاه مقایسه‌ای و نگاه جامع‌تر کرد به این دوره‌های متفاوت از تاریخ ایران، مخصوصا تاریخ معاصر ایران. دم شما گرم. امیدوارم این ویدیوی طولانی رو پسندیده باشید.